پرونده امروز پر از رمز و رازه و درست همون جایی که فکر میکنید همه چیز رو متوجه شدید و همه چیز رو درست حد زدید، قاتل ما رو غافلگیر میکنه. وقتتون بخیر. من ریتا هستم و توی این چنل پرونده های جنایی رو براتون بررسی میکنم. اگر محتوای جنایی رو دوست دارید از زیر همین ویدیو میتونید دکمه سابسکرایب رو بزنید و به جمع ما بپیوندید. پرونده امروز توی آمریکا اتفاق میافته و نسبت به پرونده های قبلی که با هم بررسی کردیم مقداری اسامی داخلش بیشتره. من تمام تلاشم رو میکنم شمرده براتون همه چیز رو تعریف کنم تا بودن اسامی زیاد شما رو گیج نکنه. بریم به یه جایی به اسم اوورلند پارک توی کنزاس. توی دهه 80 اوورلند پارک خیلی گل کرد، خیلی شکوفا شد، معروف و مطرح شد. دولت شروع میکنه تبلیغ کردن در رابطه با اینکه چقدر این لوکیشن جای خوبیه برای زندگی و این تبلیغات توی شهرهای مختلف تأثیر خودش رو هم میذاره. به مرور زمان جمعیت داخل شهر بیشتر و بیشتر میشه، آدمای بیشتری میومدن تا توی اون شهر زندگی کنن. یعنی بعد از چند وقت حدوداً 100,000 نفر ملحق میشن به این شهر برای ادامه زندگی که خب برای اون زمان جمعیت خوبیه، جمعیت زیادیه. اکثرا شامل آدم‌های معمولی، خانواده‌های معمولی بودن، از جایگاه اجتماعی متوسط حساب می‌شدن. این شهر رو به عنوان یک محل مقرون به صرفه میشناختن، به عنوان شهری که خیلی فامیلی فرندلیه، خانواده‌ها میتونن بیان، محیطش امنه، حتی توی یه دوره‌ای جزو 10 تا شهر برتر توی آمریکا شناخته میشه و بهش رأی میدن. آپشن های زیادی برای افرادی که میخواستن دوران بازنشستگیشون رو سپری کنن وجود داشت. قیمت خونه ها خیلی بالا نبود، قیمت خرید لوازم و مایحتاج برای زندگی اونقدر زیاد نبود و تمام اینا دلیلی میشه که آدم‌های بیشتری هر ساله رو بیارن برای زندگی توی این شهر. وقتی که یک شهر جمعیتش رو به رشده و از ایالت‌های مختلف، از کشورهای مختلف مردم دوست دارن بیان داخلش زندگی کنن، خب یه سری خوبی‌ها داره، اما یک بدی داره که ما خیلی اوقات فراموش می‌کنیم. اونم اینه که هر چقدر جمعیت زیاد شه ممکنه میزان خلاف و کرایم ریت اون شهر هم بره بالا. لابلای اون افرادی که اومدن خانواده دارن، دنبال یک زندگی خوب میگردن، ممکنه افرادی هم بیان که رو بیارن به خلاف یا اصلا خلافکار بوده باشن و اومدن داخل این شهر. پس حالا میشه گفت کم کم این شهر داره از اون مکان امن خودش در میاد. ولی هنوز نیروی پلیس خیلی متوجه نشده. بریم به اواخر سال 1984. یک خانم 19 ساله‌ای به نام پاولا گاتفری توی این شهر زندگی می‌کرد. پاولا مدتی بود که دنبال یک شغل جدید می‌گشت. از جایی که کار می‌کرد راضی نبود و می‌خواست تغییر شغل برای خودش به وجود بیاره. توی روزنامه یه تبلیغ می‌بینه روی اون قسمتی که برای تبلیغ شغل‌های مختلف بود. می‌بینه یه نفر نوشته بودش که ما به منشی نیاز داریم. وقتی که جزئیات این شغل رو بیشتر میخونه میبینه که شغل سختیه اما درآمدش خوبه. از چه نظر سخته؟ یک منشی میخواستن که ساعات زیادی رو باید کار بکنه، سفر باید باهاشون زیاد بره، وظایف سنگینی رو قرار بود به عهده این منشی بذارن، اما حقوق خوبی هم میدادن. پاولا به خودش میگه اوکی درسته کار سختیه اما به پولش میارزه، حقوقش خوبه، به هر حال هر چیز خوبی سختی های خودش رو هم داره، چرا که نه؟ یه مدت میرم این شغل رو امتحان میکنم، اگر دیدم که خیلی داره به هم فشار میاره بیخیالش میشم، میرم سراغ یک شغل سبکتر. به خانواده‌اش اطلاع میده، میگه که من شغل جدیدی پیدا کردم، اینجوریه، باید برم منشیشم، خیلی این شغل رو دوست دارم، خیلی براش ذوق و شوق دارم و چند روز دیگه تایم اینترویوی منه، باید برم مصاحبه انجام بدم و اگر منو قبول کنن حسابی نونم توی روغنه. چند روز دیگه میشه نوبت این بود که پاولا بره و اینترویو انجام بده برای این شغل،
اما دیگه هرگز بعد از اون روزی که پائولا از خونه خارج شد تا بره مصاحبه شغلش رو انجام بده، کسی پائولا رو ندید. الان چند روز گذشته و هیچ خبری از پائولا نمیشه. خب خانواده‌اش منتظر بودن که وقتی پائولا رسید، اینترویو رو انجام داد، حالا چه شغل رو گرفت چه نگرفت به خانواده‌اش بگه، در رابطه با این شغل براشون تعریف کنه، آیا اینترویوش موفق بود نبود. اما هیچ خبری از پائولا به دست نمیارن و این باعث میشه که خیلی نگران شن. اونا میدونستن که پائولا برای دریافت این شغل خیلی هیجان زده بود. اگر این شغل رو میگرفت 100% بهشون خبر میداد از شوق و ذوق زیادش. اگرم که ردش میکردن و این شغل رو بهش نمیدادن، بازم به خانواده‌اش خبرش رو میداد. میگفت که من متاسفانه نتونستم این شغل رو بگیرم و دوباره دارم برمیگردم پیشتون. ولی هیچ خبری از پائولا نبود. چند روز دیگه هم میگذره و توی این چند روزی که ما زدیم جلو، چند تا نامه از سمت پائولا میرسه دست خانواده‌اش که یه مقدار نوع نوشتارشون عجیب بود. این نامه ها تایپ شده بودن، دست خط پائولا داخلشون نبود و پایین نامه ها نوشته شده بود که امضا پائولا. کلا پائولا این مدلی نامه نمی نوشت. حالا توی این نامه ها چه چیزی نوشته شده بود از سمت پائولا؟ نوشته بود که من نیاز دارم یه ذره برای خودم زمان بگذرونم، نیاز دارم تا خودم رو بهتر و بیشتر بشناسم، یه مقدار میخوام مستقل‌تر باشم و ممکنه تا یه چند وقتی پیشتون برنگردم. موردی که اینجا مطرح بود، خانواده پائولا نمیتونستن باور کنن که این نامه از سمت پائولا نوشته شده به چند دلیل. اولین دلیل این که پائولا اصلا عادت نداشت نامه هاشو تایپ کنه، همیشه با دستخط خودش نامه ها رو مینوشت. بعدم این که اصلا عادت نداشت آخر نامه هاش بنویسه مثلا امضا پائولا و همچین کاری بکنه، چون نامه رسمی نبود، داشت برای خانواده‌اش میفرستاد، میدونستن پائولا دستخطشو میشناختن، نیازی نبود اینجوری اسم خودشو آخر نامه منشن کنه. مورد بعدی این که ادبیاتی که توی نامه به کار رفته بود ادبیات پائولا نبود اصلا. دیدید وقتی ما آدم‌های اطرافمون رو میشناسیم، ادبیاتی هم که به کار میبرن رو کاملا حفظیم. ادبیات متعلق به پائولا نبود. مورد آخر این که پائولا اصلا منشن نکرده بود راجع به کارش. اصلا پائولا واسه کارش رفته بود دیگه، ولی تنها چیزی که توی این نامه ذکر نکرده بود راجبش کار بود. که چی شد؟ من کار رو گرفتم نگرفتم. پائولایی که اون همه ذوق و شوق داشت، تمام مدت قبل از اینترویو داشت برای خانواده‌اش از این حرف میزد که من اگر این شغل رو قبول شم فلان قدر در میارم، بعد میتونم انقدر پول ذخیره کنم، بعد میتونم برای خودم این کارها رو بکنم در آینده. خب چرا هیچ حرفی از این کار توی نامه‌هات نزدی؟ خانواده‌اش خیلی به این نامه مشکوک بودن، پس بیشتر از این وقت رو تلف نمی‌کنن، مستقیم میرن پیش پلیس. اعلام مفقودی دخترشون رو میکنن، میگن که چنین نامه‌ای دست ما رسیده، ما مطمئنیم این نامه از سمت دختر ما پائولا نیست. اما پلیس متاسفانه بهشون میگه ببینید پائولا یک زن بزرگه، یک زن 19 ساله است، مستقله دیگه، نوجوان و کودک حساب نمیشه و احتمالاً تصمیم گرفته که بره برای خودش یک زندگی جدا و مستقلی رو آغاز کنه. این نامه هیچ چیز مشکوکی نداره و ما هم احساس نمی کنیم پائولا در خطر باشه. خانواده‌اش میگن نه پائولا اینجوری نیست، پائولا خیلی به ما وابسته بود و پلیس بهشون میگه نه، همیشه خانواده‌ها درست راجع به بچه‌هاشون فکر نمی‌کنن. شاید واقعا پائولا تو فکر این بوده که شما رو ترک کنه، دوست داشته مدتی رو برای خودش سپری کنه. به هر حال این گزارش مفقودی رو اصلاً جدی نمیگیرن. اصلی ترین دلیلش هم این بود که گفتیم این محل و شهر بسیار امن بود و پلیس اصلاً با خودش فکر نمی‌کرد که مفقودی یک زن اتفاق بیفته. نه بابا، برای چی؟ توی این محله حتی دزدی هم به ندرت اتفاق میفته. حالا اینکه یکی زن 19 ساله‌ای رو بدزده، نه، قطعاً خانواده‌اش دارن اشتباه میکنن. گزارش مفقودی رو پر میکنن اما اصلاً جدی نمیگیرنش به دلایلی که براتون منشن کردم. یه مقدار بیایم جلوتر، برسیم به 11 جنوری سال 1985. یه خانومی با پلیس تماس میگیره. این خانوم نگران عروسش بود. اسم عروسش لیسا استیسی بود. این خانوم میگه که من چندین روزه که از لیسا هیچ خبری ندارم و این موضوع خیلی داره منو نگران میکنه.
عروس من لیسا اینجوری نبودش که چندین و چند روز منو بی خبر بذاره. ما تقریبا روزانه با هم در ارتباط بودیم. لیسا هم 19 ساله بود و یکی از دلایل اصلی که با مادر همسرش زیاد در ارتباط بود، فرزند 4 ماهه‌ای بود که به تازگی به دنیا آورده بود. خیلی وقتا زنگ میزد، با مادر همسرش صحبت میکرد ازش در رابطه با اینکه چطوری باید یک نوزاد رو بزرگ کنم، چه کارهایی باید براش انجام بدم مشورت میگرفت و کلا ارتباط خیلی صمیمی با هم داشتن. حالا این خانم میگه که من چندین روز از عروسم خبر ندارم و خبر نداشتن از عروسش به این معناست که از نوش هم خبر نداره. حالا اصلا داستان زندگی لیسا چی بود؟ لیسا چند وقت پیش ازدواج کرده بود با پسر همین خانم و درست چند ماه بعد از ازدواجشون این آقا ملحق میشه به نیروی دریایی و اون موقع لیسا تازه میفهمه که بارداره. این در حالی بودش که همسرش رفته داخل ارتش و خودش به تنهایی باید دوران بارداری رو سپری کنه. به تنهایی بچه رو به دنیا بیاره، به تنهایی بزرگش کنه. و این هم باز یکی دیگه از دلایلی بود که مادر همسرش زیاد باهاش صحبت میکرد، زیاد باهاش حرف میزد به امید اینکه یه مرهم کوچیکی باشه در نبود پسرش. یه مقدار این نبود بچهش جبران بشه برای لیسا، احساس تنهایی کمتری کنه. بعد از چند وقت لیسا یه قراردادی پیدا میکنه، در واقع یک مجموعه‌ای پیدا میکنه که توی این مجموعه میگفتن ما به مادرهایی که بچه دارن وضع مالی خوبی ندارن کمک میکنیم، یه سری فسیلیتی در اختیارشون قرار میدیم و چه فسیلیتی هایی؟ مثلا بهشون کار میدیم، بهشون مواد غذایی میدیم، بهشون جا برای زندگی میدیم. اما همه توی این پروگرام قبول نمیشن. تعداد افرادی که میتونیم قبول کنیم کم هستن. لیسا خیلی امید نداشت که قبول بشه و به مادر شوهرش میگه که آره اینجوری من یه مجموعه پیدا کردم به مادرهای مجرد کمک میکنه، اما خب فکر نمی کنم منو قبول کنن، شاید اصلا واجد شرایطشون نباشم، ولی به هر حال من اسممو پر میکنم، براشون فرم میفرستم، شاید 1% قبولم کردن. مادر شوهرش هم خوشحال بود برای لیسا که اگر قبولش کنن خب زندگیش یه جورایی از این رو به اون رو میشه، چون لیسا خیلی داشت سخت زندگی میکرد، شغلی هم نداشت، درآمد بالایی نداشت. بعد از چند وقت به مادر شوهرش با خوشحالی میگه که من توی این پروگرام قبول شدم و میخوام برم باهاشون اولین مصاحبه و صحبت رو بکنم. حالا چه کسی اصلاً برگزار کننده این پروگرام بود؟ یه آقایی به نام جان اپسبرن. این آقای جان به لیسا گفته بود که ببین ما تعداد خیلی کمی از خانوما رو قبول میکنیم، همه واجد شرایط نیستن و تو به خاطر سنت واجد شرایط بودی، میتونستیم قبولت کنیم. خب تمام این حرفا باعث شده بود که لیسا خیلی خوشحال و هیجان زده باشه که جزو افراد درصد خیلی پایین از منتخب ها بوده. قرار میذاره با این آقای جان و قرار میشه جان یه روزی بیاد خودش و بچه‌ش رو برداره ببره که توی این پروگرام شرکت کنن. قرار بر این بودش که جان لیسا و بچه‌ش رو ببره به یک هتلی، چند روز توی اون هتل باشن و بعدش که یک محلی رو در اختیار لیسا تونستن قرار بدن، لیسا و بچهش دیگه برن به یک لوکیشن متفاوتی، یک خونه دائم. همون شبش مادر شوهر لیسا در حالی که خیلی خوشحال بود، خیلی خیالش از سمت آینده لیسا راحت شده بود، با خودش فکر میکرد که این دختر بالاخره یک آینده درخشانی داره برای خودش و فرزندش رقم میخوره، تلفن خونش زنگ میخوره. تلفن رو برمیداره میبینه لیسا پشت خطه، اما لیسای خوشحال و شادی که بخواد همه چیز رو با ذوق و شوق برای مادر شوهرش تعریف کنه، نه، یک لیسای ناراحت، یک لیسایی که صداش میلرزید انقدر گریه کرده بود، خیلی حالش بد بود، ترس و اضطراب و استرس خیلی توی صداش بود و حرفهای خیلی عجیبی به مادر شوهرش میزنه. بهش با ناراحتی و گریه میگه که من از دست تو خیلی ناراحتم، تو چندین و چند بار سعی داشتی که بچه من رو از من بگیری و چندین بار هم به من گفتی که من اصلا مادر خوبی نیستم و هرگز هم نمیتونم مادر خوبی بشم و این حرفات درست نبود. چندین بار به من توهین کردی، فحش دادی. مادر شوهرش بعد از شنیدن این حرفا خیلی گیج شده بود. نمیدونست داستان از چه قراره. چرا لیسا داره این حرفا رو میزنه؟ مادر شوهرش مطمئن نبود که اصلا
هیچ وقت همچین حرفایی رو به لیسا زده باشه. هیچ وقت بهش توهین نکرده بود. هیچ وقت بهش نگفته بود تو مادر بدی هستی. هیچ وقت هم تلاش نداشت که بچه‌شو ازش بگیره. احساس میکنه لیسا توی شرایط مناسبی نیست و این حرفای خودش نیست. واسه همین تلاش میکنه که اول از همه آرومش کنه. بهش میگه یه ذره نفس عمیق بکش. چی شده؟ برای من تعریف کن داستان از چه قراره؟ چرا داری این حرفا رو میزنی؟ لیسا یه ذره گریه میکنه. بعد به مادر شوهرش میگه که این آدما، اشاره نمیکنه که چه کسی و چه افرادی، این آدما منو مجبور کردن که چشم بسته یه سری ورق رو امضا کنم. ورق‌هایی که اصلا نمیدونم محتوای داخلش چه چیزاییه. من دارم چی رو امضا میکنم؟ مادر شوهرش بهش میگه که نوشته ها رو نخوندی؟ میگه که نه، نمیتونستم نوشته ها رو بخونم به خاطر اینکه روی نوشته ها یه چیز سیاهی کشیده شده بود و من اصلا نمیتونستم ببینم که چه قراردادی رو دارم امضا میکنم. حرفایی که لیسا میزد برای مادر شوهرش خیلی گیج کننده بود. یعنی چی؟ کدوم آدما؟ چه چیز رو امضا کنی؟ چه قراردادی؟ مادر شوهرش بهش میگه ببین لیسا، هر کاری میکنی فقط هیچ چیزی رو نخونده و ندونسته امضا نکن. اما همین موقع لیسا با ترس و استرس به مادر شوهرش میگه دارن میان و گوشی رو قطع میکنه. مادر شوهرش چند بار میگه الو لیسا، اما خب تماس قطع شده بود. چند روز از این تماس میگذره و دیگه هیچ تماس دیگه‌ای با مادر شوهرش گرفته نشده بود. هیچ خبری از لیسا نداشت. فکرش 1000 جا رفته بود. نمیدونست لیسا الان کجاست، نوش در چه حاله و تصمیم میگیره که بره اداره پلیس گزارش مفقودی لیسا رو اعلام کنه. فرداش اولین کاری که پلیس میکنه میره به اون هتلی که لیسا گفته بود اونجا اقامت داره. میرن اونجا، مشخصات لیسا رو میپرسن و میگن که هنوز چکینه این آدم، هنوز توی هتل اقامت داره و توی هتل بهشون میگن که نه، چند ساعت پیش پرداخت کردن، چک اوت انجام دادن. پرداختی هتل رو هم خود لیسا انجام نداده بود. توسط یک بیزینس محلی این پرداخت انجام شده بود. چک کشیده شده بود. کدوم بیزینس محلی؟ در واقع به نام کی؟ به نام آقایی به اسم جان رابینسون. خیلی همه چیز عجیب بود ولی پلیس نمیدونست از اینجا به بعد باید چی کار کنه. باز فراموش نکنیم که لیسا یه زن بالغ بود، یه مادر بود و پلیس با این تفکر داشت به این پرونده نگاه میکرد که خب یه درگیری خانوادگیه، یه سری چیزا بین این آدما هست که حالا مادر شوهرش هم برای ما کامل تعریف نکرده. لیسا هم توی این هتل اقامت داشته، حالا الان از این هتل رفته یه جای دیگه با یه آقایی در ارتباط بوده. به هر حال یه زن بالغه، به خودش ربط داره، چیز نگران کننده ای نیست. ما جرم و جنایتی نمیبینیم این وسط. چند روز دیگه از این اتفاق میگذره و مادر شوهر لیسا داشت پیغام هایی که روی تلفنش گذاشته شده رو گوش میداد. میرسه به پیغام یک آقایی که تا به حال اسمش به گوشش نخورده بود و اصلا صدای این آقا رو هم تا حالا نشنیده بود. این آقا توی پیغام میگه که من اسمم فادر مارتین هست. خواستم راجع به لیسا و بچهش آپدیتت کنم. لیسا و بچهش حالشون کاملا خوبه. مدتی یه جایی اقامت داشتن اما بعد از چند وقت لیسا با یک آقایی به اسم بیل آشنا شد و تصمیم گرفت که بره با اون بیل ادامه زندگیش رو بگذرونه. در واقع لیسا و بیل شهر رو ترک کردن با هم دیگه. این حرف خیلی برای مادر شوهر لیسا عجیب بود. چجوری لیسا در عرض چند روز با یه نفر آشنا شده و اینقدر بینشون اعتماد به وجود اومده که باهاش میخواد شهر رو ترک کنه. لیسا به خاطر اینکه یک کودک، یک نوزاد توی زندگیش داشت، خیلی توی ارتباط برقرار کردن با آدم‌ها سخت گیر بود. خیلی سخت با آدم‌ها اعتماد میکرد از ترس اینکه نکنه من با آدم اشتباهی وارد رابطه شم و حالا یه وقت جون بچم به خطر بیفته. حالا این فادر مارتین داره میگه که لیسا چند روزه با یه بیل نامی آشنا شده و از شهرم با هم زدن بیرون. میک سنس نبود برای مادر شوهرش. برای همین مادر شوهرش تلاش میکنه با اون شرکتی که این آقا خودش رو معرفی کرده بود و میگفت که من توی همچین شرکت کوچیکی کار میکنم تماس برقرار کنه. وقتی که تماس میگیره و ازشون میپرسه با آقایی به اسم فادر مارتین کار دارم، اونا میگن که ما اصلا همچین شخصی رو اینجا نداریم. مادر شوهر لیسا خیلی بیشتر نگران شده بود. مجدد میره سراغ اون کارآگاهی که پرونده لیسا رو باز کرده بود، باهاش صحبت میکنه، این موضوع رو مطرح میکنه.
میگه که من مطمئنم یه چیزی این وسط درست نیست، نمیدونم چی، اما همه این اتفاقا خیلی عجیب و غریبه. یه چیزی این وسط درست در نمیاد و قرار میشه که پلیس بره تحقیقات بیشتری راجع به این آقای جان رابینسون انجام بده. برن پیداش کنن و یه ذره ازش سوال بپرسن، چون اون کسی بود که این شغل رو به لیسا پیشنهاد داده بود. پلیس این آقای جان رابینسون رو پیدا میکنه، میرن باهاش صحبت میکنن و میگه که آره من لیسا رو یادمه. اتفاقا لیسا موقعی که اومد پیش من تا مصاحبه کنه برای اینکه این شغل رو دریافت کنه با یک آقایی به اسم بیل بود. من ازش پرسیدم این بیل همسرته؟ گفت نه دوست پسرمه، ما تازه با هم آشنا شدیم. من اومدم که باهاش مصاحبه کاری رو انجام بدم، یه سری مشخصات ازش بگیرم، یه سری چیزها رو بهش بگم که اصلا لیسا نذاشت من صحبتم رو شروع کنم. گفت من نمیخوام این شغل رو دریافت کنم، فقط به احترام اینکه شما وقت گذاشتی اومدم اینجا تا بهتون اطلاع بدم. من نمیخوام این شغل رو بگیرم، این موقعیت رو بدید به مادرهایی که شرایط یکسانی دارن مثل من و نیاز به این شغل دارن. من با این آقای بیل آشنا شدم، ما به شدت به هم علاقه پیدا کردیم و میخوایم با هم بریم جاهای مختلف دنیا رو بگردیم، اصلا از این شهر میخوایم خارج شیم. من در واقع اصلا به اینکه داخل این پروگرام وارد شم نیازی ندارم. پلیس حرفای جان رابینسون رو قبول میکنه به خاطر اینکه خب حرفاش خیلی منطقی بود و واقعا لیسا میتونست این حرفا رو زده باشه. تشکر میکنه از همکاری که جان باهاشون کرده و میره سراغ مادر شوهر لیسا. بهش میگه ببین اینطوری داستان لیسا اینه، با یه آقای آشنا شده اینجوری گفته و ما واقعا دیگه از اینجا به بعد کاری از دستمون بر نمیاد، چون احساس خطر نمیکنیم، هیچ چیزی این وسط مشکوک نیست. قبول کن که عروست با یک نفر دیگه ای آشنا شده و میخواد زندگی جدیدش رو شروع کنه. اما مادر شوهر لیسا نمیتونست این چیزها رو باور کنه. نمیتونست تمام اون تماسی که باهاش گرفته شده بود، صدای لیسا که میلرزید پشت خط، با استرس میگفت که یه قراردادی جلوی من گذاشتن، دارن میان گوشی رو قطع کرد. اون لحظه اون صحبت‌ها رو نمیتونست از یاد ببره. حتی مادر شوهر لیسا این موضوع رو هم به کارگاهی که روی پرونده لیسا مسئول بودش و داشت کار میکرد بیان میکنه و میگه که ببین من گفتم اون شب با من یه تماس خیلی عجیبی گرفت. اصلا لیسا آدمی نبود که یهو چند روزه با یه غریبه آشنا شه. چطوری میتونه اعتماد کنه بچه 4 ماهشو بسپاره دست یه آدمی که نمیشناسه؟ اما این کارگاه میگه ببینید لیسا بالای 18 ساله، 19 سالشه، کاری هم نیست که ما بتونیم از اینجا به بعد انجام بدیم. هیچ نشونه‌ای وجود نداره که به ما بگه لیسا تحت خطره. تنها چیزی که ما میبینیم اینه که لیسا تصمیم گرفته زندگی مستقلی رو برای خودش داشته باشه، دور از شما، دور از خانواده‌اش، دور از اطرافیانش. چند روز از این صحبت مادر شوهرش با کارآگاه ها میگذره که یک نامه‌ای میرسه دست مادر شوهر لیسا. این نامه از سمت لیسا نوشته شده بود، یعنی در واقع امضای تهش امضای لیسا بود، اما نامه دستخط نداشت، نامه تایپ شده بود. توی این نامه لیسا نوشته بود که شرایط زندگی من خیلی بد بود و من وقتی که این آقای بیل رو ملاقات کردم احساس کردم که یک موقعیت جدیدی توی زندگیم به وجود اومده. پس تصمیم گرفتم که این موقعیت رو از دست ندم و یک شروع دوباره‌ای با این آدم داشته باشم. دلم میخواد از الان به بعد بیشتر روی زندگی شخصی خودم فوکوس کنم. مادر شوهر لیسا باز بیخیال نمیشه، این نامه رو برمی‌داره میبره اداره پلیس و اون کارآگاه نشون میده، میگه ببینید این نامه از سمت لیسا ارسال شده ولی من مطمئنم اینو لیسا ننوشته و این خیلی عجیبه. با امید اینکه شاید یک مدرکی باشه، شاید کارآگاه‌ها پرونده مفقودی لیسا رو بیشتر جدی بگیرن. اما این کارآگاه بعد از خوندن این نامه میگه که ما نمیتونیم کاری بکنیم. این نامه یک نامه کاملا نرماله و میتونه از سمت لیسا باشه، چرا که نه. توی این نامه هیچ جا ننوشته که جونش در خطره، هیچ جا درخواست کمک نکرده. ول کن، بی خیال این موضوع شو. عروست رفته تا یک زندگی جدیدی رو برای خودش آغاز کنه. به هر حال ما هم مجبوریم فعلا لیسا و مادر شوهرش رو همینجا بذاریم کنار، یه مقدار دیگه بزنیم جلو و برسیم به سال 1987 ماه جون با یک خانم 27 ساله‌ای آشنا شیم به نام کاترین کلامپیت.
کاترین از تگزاس اومده بود توی اون شهر تا یک زندگی جدیدی رو برای خودش شروع کنه. خب شروع یک زندگی جدید به این معناست که آدم به شغل جدید هم نیاز داره دیگه. کاترین هم میفته دنبال این که یک شغل پیدا کنه. توی اون دوران وقتی آدم‌ها دنبال شغل می‌خواستن بگردن، از طریق آگهی‌های داخل روزنامه سرچشون رو انجام میدادن. کاترین هم همین کارو میکنه، میره روزنامه میخره، توی قسمتی که شغل‌ها رو نوشته بود چشمش میخوره به یک شغل خیلی خوب. توی این شغل نوشته بودن که ما یک شرکتی هستیم، یک مدیری داریم، این مدیر خیلی سر شلوغه و به یک منشی شخصی برای کارهاش نیاز داره. چیزی که خیلی نظر کاترین رو جلب میکنه راجع به این شغل، حقوق بالایی بود که این شغل داشت و کاترین خیلی خوشش میاد. به سرعت با این شماره تماس میگیره، شماره‌ای که توی روزنامه گذاشته شده بود، و اتفاقا قبولش هم میکنن. با یه آقایی هم صحبت میکنه به نام جان دانسن. درسته که کاترین دیگه توی تگزاس نبود و خانواده‌اش توی تگزاس بودن، اما مدام باهاشون در ارتباط بود. خیلی خوشحال بود از اینکه همچین شغل عالی پیدا کرده. به خانواده‌اش خبر میده و میگه که من قراره منشی یک مدیری بشم که خیلی جایگاه و رتبه بالایی داره، حقوق خیلی خوبی هم به من میدن. خلاصه که خیلی هیجان زده بود برای گرفتن چنین موقعیت شغلی عالی. به خانواده‌اش میگه زمانی که شغل شروع کردم قطعاً باز بهتون خبر میدم که این شغل چجوری داره پیش میره، تمام جزئیات رو باهاتون شیر میکنم. اما درست مثل اتفاقی که برای پاولا افتاد، ارتباط کاترین هم یهو با خانواده‌اش قطع شد. دیگه هیچ خبری به خانواده‌اش نداد از اینکه چی شده، رفته سراغ این شغل، نرفته، روز اولش چطوری گذشت، آیا راضی هست، آیا محیط خوبه، هیچی. حتی حال و احوال پرسی سادهش هم با خانواده‌اش قطع شد و مدتی بود که خانواده‌اش هیچ خبری از کاترین نداشتن. یکی از کسایی که خیلی نگران کاترین بود برادرش بود. کاترین از روزی که رسیده بود آمریکا یک سره با خانواده‌اش در ارتباط بود. یا داشت براشون نامه ارسال میکرد یا باهاشون تلفنی صحبت میکرد و حالا که یک موقعیت شغلی خوبی رو پیدا کرده یهو ارتباطش رو قطع کرده. اصلاً جزو خصوصیات اخلاقی کاترین نبود. اصلاً براشون منطقی نبود. چند روز میگذره و خانواده کاترین هم شروع میکنن یه سری نامه دریافت کردن. توی این نامه کاترین گفته بود که من حالم خیلی خوبه، شرایطم خیلی خوبه، اما اون شغلی که راجبش باهاتون صحبت کرده بودم رو خوشم نیومد، اصلا شغل خوبی نبود، میخوام برم سراغ یک شغل جدیدی و شاید اصلا از این شهر هم خارج شم. خیلی این حرفها عجیب بود. کاترین که تمام مدت میگفت این شغل عالیه، انقدر ذوق و شوق داشت که من نمیتونم با کلمات بیان کنم. خب حقوق این شغل خیلی حقوق خوبی بود و جایگاه و رتبهش هم اینجوری که نوشته شده بود جایگاه و رتبه عالی بود. بعد حالا یهو کاترین داره میگه نه شغل خوبی نبود و چرا باید شهرش رو عوض کنه؟ آدم وقتی تازه مهاجرت میکنه به یک شهری دوباره که مهاجرت نمیکنه به یک جای دیگه. یعنی خیلی نادر این اتفاقا، میدونید. و خانواده کاترین هم واقعا نگران بودن. در ادامه این نامه نوشته بود که اگر میبینید کمتر ازم خبر میگیرید به خاطر اینه که تصمیم دارم بیشتر مستقل باشم، تصمیم دارم بیشتر رو پای خودم بایستم و برای همینه که بیشتر روی زندگی خودم میخوام فوکوس کنم تا اینکه بخوام برای خانواده و اطرافیانم یه سر نامه نگاری کنم. باز هم ادامه این نامه خیلی عجیب بود. مگه یه نامه نوشتن یا یه تماس گرفتن چند روز یه بار با خانواده چقدر میخواد از آدم وقت بگیره؟ نمیخوای کوه بکنی که. پس میدونستن اینا حرفای خود کاترین نیست. این سومین نامه عجیبیه که ما الان داریم توی این پرونده با هم بررسی میکنیم. البته این الگوهای یکسان رو ما الان میدونیم. پلیس متوجه این نامه ها نشده، متوجه این الگوهای یکسان نشده هنوز. از اونجایی که گفتیم خانواده کاترین اصلا نمیتونستن این نامه ها رو باور کنن، اصلا با خوندن این نامه خیالشون راحت نشد که اوکی پس دختر ما داره یه زندگی خوبی رو واسه خودش میگذرونه، با پلیس تماس میگیرن. اما پلیس هم همون حرفایی رو میزنه که به تمام خانواده های قبلی زده بود که احتمالا شما الان میتونید حدس بزنید دیگه. این که ما هیچ کاری نمیتونیم بکنیم، کاترین یک زن بالغه بالای 18 ساله، هیچ نشونه ای از تحت خطر بودنش وجود نداره، جرمی توی زندگی شخصی کاترین و این نامه ها دیده نمیشه.
قطعا همه چیز برای کاترین عالیه. این نامه ها هم یک نامه معمولیه، بالاخره سنش رفته بالا، دوست داره رو پای خودش وایسه، مستقل باشه، اصلا چیز عجیبی نیست. اما برادر کاترین نمیتونست این حرفها رو قبول کنه، حرفهای پلیس رو در واقع. پس تصمیم میگیره که از تگزاس بیاد به آمریکا و خودش شخصا همه چیز رو بررسی کنه. میاد آمریکا، میره آپارتمانی که کاترین داشت زندگی میکرد، وارد خونش میشه و شروع میکنه این ور اون ور گشتن به امید اینکه شاید یک نشونی پیدا کنه. روی میز میبینه یک آگهی هست، آگهی کار بود. وقتی که جزئیات این آگهی رو میخونه میفهمه این همون کاریه که کاترین داشت پیش ما ازش صحبت میکرد. یه شماره تماس داشت این آگهی، با این شماره تماس ارتباط برقرار میکنه، تماس میگیره و یک خانومی گوشی رو برمیداره. به این خانم میگه که من با کاترین کار دارم، خواهرمه. این خانم حالتی بود که ما اصلا همچین کسی رو اینجا نداریم. میگه که مگه شرکت مثلا فلان شرکت مگه نیست؟ و این خانم میگه که نه، همچین شرکت اینجا شرکت هست ولی نه این اسمی که شما میگید. چند نفر دیگه هم زنگ زدن همینو گفتن. فکر میکنم اشتباه تایپی پیش اومده موقعی که شماره توی آگهی داشته ثبت میشده. خیلی برای برادر کاترین عجیب بود. اگه اشتباه تایپی پیش اومده پس کاترین چجوری اون شغل رو پیدا کرده؟ باز قانع نمیشه، ناامید نمیشه، شروع میکنه بیشتر خونه کاترین رو گشتن و یک رسیدی پیدا میکنه. این رسید مربوط به اقامتی بود توی یک هتل. اتاق توی یک هتل توسط یک آقایی به نام جان رابینسن پرداخت شده بود. اسمی که برادر کاترین تا به حال نشنیده بود و بار اولش بود که داشت این اسم رو میدید. باز یه سری مدارک دیگه پیدا میکنه که نشون میده کاترین داره برای یک شرکتی کار میکنه و این شرکت به اسم آقایی به نام همون جان رابینسن ثبت شده. با خودش میگه خیلی خوب، احتمالاً جایی که کاترین رفته کار کرده اینجا بوده، این شرکت واقعیه، این اسم واقعیه. احتمالاً ما اسامی و اطلاعات غلطی داشتیم در رابطه با اینکه کاترین کجا کار میکرده. حالا یا خودش اشتباه به ما اسما رو گفته یا ما اشتباه متوجه شدیم. بیشتر تحقیق میکنه و میتونه آدرس اون شرکت رو پیدا کنه. فرداش حاضر میشه، میره تا حضوری این شرکت رو پیدا کنه، به اون لوکیشن میرسه و یک ساختمون خیلی بزرگی میبینه. ولی مشکل این ساختمون این بود که خیلی متروکه بود. یه حالتی بود که انگار پرنده توش پر نمیزنه. میره یه ذره نگاه میکنه، از پنجره ها نگاه میکنه، اصلا هیچکی تو این ساختمونه نبود. دراش بسته بود، واقعا آدم زنده داخلش پیدا نمیشد. همینطوری که با تعجب داشت این ور اون ور رو نگاه میکرد، تلاش میکرد که صدا بزنه ببینه اگر کسی داخل اون ساختمونه بیاد در رو باز کنه. همسایه هم متوجه برادرش میشن، متوجه برادر کاترین و بهش میگن که چی میخوای؟ چیزی توی ساختمون میخوای؟ با کسی کار داری؟ میگه که آره اینجوریه، من دنبال یکی میگردم به اسم جان رابینسن، اینجا شرکت داره. همسایه ها بهش میگن که شرکت داشته، الان دیگه شرکتی نداره. اینجا قبلا شرکت ثبت شده بوده به اسم این آقا، اما پلیس این مرد رو دستگیر میکنه. برادر کاترین میگه دستگیر میکنن؟ برای چی؟ همسایه ها میگن به خاطر دزدی و کلاهبرداری. این آقا دستگیر شده، شرکتش هم پلمپ کردن. این رو هم فراموش نکنیم که ما توی دهه 80 هستیم و پلیس رکورد افراد کریمینال رو هنوز توی کامپیوتر و سیستم های کامپیوتری وارد نمی کنن. رکوردها رو دستی می نویسن. برای همین متوجه نمیشن که این اسم این آقای جان رابینسن توی یه سری از کیس های مفقودی که این اواخر بهشون اعلام شده یکسانه. وقتی که کامپیوتری باشه اسم طرف رو به محض اینکه بزنن میتونن ببینن خب این اسم مربوط به چند تا پرونده باز، مربوط به چند تا پرونده بسته است و کلا تمام اطلاعات میاد جلوی چششون. اما خب چون دستی بود اصلا متوجه این موضوع نمیشن. از طرف دیگه هم پرونده این سه تا دختر برای پلیس یه حالت پرونده حل شده بود. با این دید نگاه میکرد که اینا بزرگسالن، اینا رفتن دنبال زندگی خودشون و اصلا چیز جدی نیست. به هر حال برادر کاترین میره اداره پلیس، گزارش مفقودی خواهرش رو ثبت میکنه، اما باز دوباره ما میدونیم صحبت‌ها و رفتار نیروی پلیس چیه. عملاً این اعلام مفقودی خواهرش بی نتیجه بود، به هیچ دردی نمیخورد.
ما یک جامپ بزرگ 10 ساله میخوایم بکنیم. 10 سال گذشته، تمام پرونده های این دخترایی که با هم بررسی کردیم سرد شده و هیچ خبری هم ازشون تا به الان نشده. ما رسیدیم به سال 2000 و میخوایم با یک خانومی آشنا شیم. خانم 27 ساله‌ای به نام سوزت تراتن. سوزت با مادرش زندگی میکرد. توی مرحله‌ای بود از زندگیش که آمادگی اینو پیدا کرده بود تا حالا دیگه مستقل باشه. زندگیشو از مادرش جدا کنه و روی پای خودش وایسه. سوزت یه شغل پیدا میکنه که توی این شغل درخواست کرده بودن که ما به یکی نیاز داریم، به یک خانومی که بیاد برای یک بیزنسمن موفق کار کنه. توی جزئیات این شغل نوشته شده بود که اگر شما این شغل رو قبول کنید، شامل حال این میشه که سفر خیلی زیاد باید انجام بدید واسه این شغل. در واقع کار اصلی سوزت یا حالا هر کس دیگه‌ای که این شغل رو میخواست بگیره چی بود؟ باید میرفت از یک آقای میانسالی مراقبت میکرد. میدونید یه جورایی توی این شغل حالتی ذکر شده بود که میکس پرستاری و منشی بودنه، میکس این دوتا حرفه میشد. و سوزت پیش خودش میگه که خب خیلی عالیه، من میتونم همه این کارها رو انجام بدم، حقوقش هم که خب عالیه. این موضوع رو به مادرش میگه و اگر بخوام یه ذره راجع به ارتباط سوزت با مادرش بیشتر براتون تعریف کنم، خیلی ارتباط صمیمی داشتن با هم دیگه. از اینایی بودن که هر روز با هم صحبت میکنن، همه جا با هم میرن. خب اصلا سوزت با مادرش زندگی میکرد. میگه به این مامان من توی یک شهر دیگه همچین موقعیت شغلی عالی دارم و دیگه وقتش که مستقل شم. مادر سوزت خیلی ناراحت بود از اینکه سوزت میخواد ازش جدا شه. از طرفی هم نمیخواست تو ذوق دخترش بزنه. نمیخواست امید و آرزوش رو از بین ببره. با وجود تمام ناراحتی و دلتنگی که داشت، سوزت رو تشویق میکنه. میگه که آره آفرین، اگر که فکر میکنی این شغل میتونه آینده تو رو بسازه، چرا که نه، برو دنبال زندگی توی یک شهر دیگه و حمایت من رو همیشه داری. بالاخره بعد از مدتی سوزت یک خونه جدید میگیره، منتقل میشه به یک خونه جدید، به شهر جدید، زندگی جدیدش رو آغاز میکنه و تمام مدت با مادرش در ارتباط بود. ایمیل میفرستاد برای مادرش، نامه مینوشت، همش از همه چی با خبرش میکرد، آپدیتش میکرد، بهش زنگ میزد. 1 ماه میگذره و توی این 1 ماه مادرش هیچ خبری از سوزت نداشت. خیلی براش عجیب بود. سوزت تازه منتقل شده بود به خونه جدیدش، تازه زندگی جدیدی رو آغاز کرده بود و چجوریه که الان دیگه هیچ چیزی برای مادرش نمیفرسته؟ سوزتی که مدام با مادرش در ارتباط بود، تمام جزئیات زندگیش رو بهش میگفت. حالا الان 1 ماه بود که حتی یه دونه ایمیل نفرستاده بود. مادرش میره نگاه میکنه، میبینه حتی ایمیل هایی هم که خودش توی این 1 ماه اخیر برای سوزت فرستاده، هیچ کدوم از سمت سوزت پاسخ داده نشده. یه حالتی بود که انگار یهو غیب شده دخترش. مادرش مطمئن بود که امکان نداره سوزت 1 ماه مادرش رو از همه جا و همه چیز بیخبر بذاره. سوزت قبلا اطلاعات این شغل رو برای مادرش ارسال کرده بود. گفته بود که این شماره تماس شرکتیه که من کار میکنم و هر آنچه که حالا ما یه وقتا با اطرافیانمون وقتی از یک چیزی مطمئن نیستیم به اشتراک میذاریم. مادرش بلافاصله با اون شماره شرکت تماس میگیره. یک آقایی گوشی رو برمیداره، به اون آقا میگه که دختر من چند وقت پیش اومده تا توی این شرکت کار کنه و من دیگه ازش خبری ندارم، میخواستم از حالش باخبر شم. اون آقا پشت تلفن میگه که سوزت اینجا مدت خیلی محدودی کار کرد، چند روز فقط بود. بعد از چند روز استعفا داد، گفت با یک آقای جدیدی به اسم جیم آشنا شدم و قراره که با هم بریم کل دنیا و اروپا رو بگردیم. خب خیلی این حرف برای مادر سوزت عجیبه. سوزتی که تا دستشویی رفتنش هم برای مادرش تعریف میکرد، حالا الان با یک آدمی آشنا شده به مادرش نگفته. کارو گرفته به مادرش نگفته، از کارش استعفا داده به مادرش نگفته، با این آدم میخواد بره کل اروپا رو بگرده، بازم به مادرش نگفته. اصلاً این رفتار الگوی رفتاری سوزت نبود. همین حرف رو هم به این آقا پشت تلفن میزنه، میگه که ندارید اشتباه میکنید، حتما سوزت رو با یک شخص دیگه ای اشتباه گرفتید. دوباره اسم و فامیلیشو میگه من راجع به این آدم صحبت میکنم و اون آقا اینجوری بودش که
این تمام اطلاعاتیه که من راجع به سوزت دارم. هیچ چیز دیگه ای نمیدونم. اگر میدونستم در اختیارتون میذاشتم. سوزت اومد اینجا یه مدت کار کرد. بعد از چند وقت استعفا داد. گفت با یه آقایی آشنا شدم، میخوام برم سراغ زندگی خودم و ما هم مثل شما تا به امروز ازش هیچ خبری نداریم. مادر سوزت بلافاصله با پلیس تماس میگیره. موضوع رو تعریف میکنه، میگه دختر من گم شده، شماره تماس اون شرکت رو میده، اسمهایی که شنیده بود رو به پلیس میده و خب گفتیم سوزت به مادرش اسم این آقا رو هم گفته بود دیگه، گفته بود اسم صاحب کار من جان رابینسونه. این اسم رو هم در اختیار پلیس قرار میده و چند روز بعد اتفاقی که توی چند تا کیس قبلی هم افتاده بود الان برای مادر سوزت هم میفته. شروع میکنه دریافت نامه‌هایی از سمت سوزت. توی این نامه نوشته شده بود که من الان کالیفرنیام، توی یه نامه دیگه نوشته بود که من مکزیکوام، توی یک نامه دیگه نوشته میدونید هی لوکیشن ها مثلا مختلف بود و متن نامه این بودش که مامان من دارم کل دنیا رو میگردم و لذت میبرم، با اون کسی که خیلی دوستش دارم بهترین لحظه ها رو دارم میگذرونم و نیازی نیست که بیای دنبال من بگردی، نیازی نیست نگران من باشی. مادر سوزت نمیتونست این نامه ها رو قبول کنه. سوای این که دخترش اصلا عادت نداشت تایپ کنه، همیشه خودش دستی نامه مینوشت، این موضوع به کنار. و مورد بعدی این که سوزت یک امضای خاصی داشت پایین نامه هاش و هیچ اثری از این امضا نبود. خیلی ساده پایینش نوشته شده بود که مثلا love you سوزت، مثلا دوست دارم سوزت. این امضای سوزت نبود. اصلی ترین چیزی که خیلی برای مادرش نگران کننده بود املا و گرامر داخل این نامه ها بود. سوزت توی نوشته هاش خیلی غلط املایی داشت، همیشه فعل و اینا رو اشتباه می نوشت، اصلا خیلی خرچنگ قورباغه‌ای نامه می نوشت و الان یک نامه بسیار مرتب بدون هیچ غلط املایی، بدون هیچ غلطی داخل دستور زبان، همه چیز عالی. اصلا نمیشد، امکان نداشت. سوزت اینطوری نبود. مادرش مطمئن بود که هر کسی این نامه ها رو نوشته، دخترش ننوشته. بلند میشه حضوری میره اداره پلیس. احساس میکنه تلفنی صحبت کردن فایده نداره. میره توی پلیس استیشن و وقتی که اسم این جان رابینسون رو میاره، برای چند نفر که قدیمی بودن، از نیروهای پلیس قدیمی بودن توی اونجا، این اسم خیلی آشنا میاد. از دهه 80 این اسم رو شنیده بودن. از کیا شنیده بودن؟ از یه سری خانواده های دیگه که دختراشون، خواهرشون، یکی از اعضای خانوادهشون مفقود شده بود. الان هم چندین سال گذشته، تکنولوژی پیشرفت کرده، جوریه که بهتر میتونن رکورد افراد مجرم رو نگهداری کنن، کلن فایل بندی ها دقیق تر شده و پلیس الان میخواد ببینه که اصلا این جان رابینسون کیه، چقدر اسمش به گوش ما آشناست. وقتی که راجع به اسم جان رابینسون بیشتر سرچ میکنن، به یه سری رد فلگ میرسن. رد فلگ هایی که باعث میشه FBI پرونده رو دستش بگیره. اما قبل از اینکه ما به این نقاط تاریک برسیم، از ابتدا شروع کنیم ببینیم پلیس چه چیزهایی رو میبینه. میبینن که این آدم خیلی بک‌گراند خوبی نداشته. یه مدت توی زمان قدیم به عنوان یک بیزنسمن چندین و چند بار بیزنس‌های مختلف رو شروع کرده، ثبت کرده و ناموفق بوده. اما این آقا الان متأهل، 4 تا بچه داره و وقتی که یک مقدار توی محله راجبش بیشتر تحقیق میکنن، میفهمن که توی اون منطقه خیلی هم آدم خوشنام و قابل احترامی شناخته شده. حالا فعلا ما تحقیقات پلیس رو بذاریم کنار و بهتون از جان رابینسون بیشتر بگم. جان رابینسون توی یک خانواده خیلی نرمال رو به پایین به دنیا اومد. خانواده بسیار مذهبی. از این خانواده هایی که مذهب حرف اول و آخر رو میزنه. یعنی اگر که غذا واسه خوردن نداشته باشن مهم نیست، اول باید عبادت رو انجام بدن. یا مثلا مهم نیستش که حالشون خوب نباشه. اعضای خانواده در هر صورتی باید برن و اون روز توی کلیسا وقت بگذرونن. جان توی یه همچین محیطی بزرگ شد. بعدن که خودش سنش بیشتر شده بود، با مراکز خیریه متفاوت هم همکاری کرده بود، اما این همکاریاش هم یه جورایی در حدی بود که فقط خودش رو خوشنام کنه. خب ما داریم یه آدمی رو میبینیم که همه چیش خیلی نرماله، بیزنسمنه،
حالا چند تا بیزینس مختلف داشته، بعضی از کاراش خیلی خوب نگرفته. آقای خانواده داریه توی اون منطقه، همسایه‌ها خیلی ازش خوب یاد میکنن، محترم میدوننش. اما چطوریه که اسمش توی سیستم پلیس هست؟ خب یعنی این آدم حداقل یک بار دستگیر شده که اسمش توی سیستم پلیس ثبت شده دیگه. ولی خب این دستگیری ها یک بار نبوده، چندین و چند بار سابقه قضایی داشته. مثلا سال 1971 یه بار دستگیر شده بود به خاطر اینکه داشته پول می‌دزدیده از یکی دیگه. یه بار دیگه دستگیر میشه به خاطر اینکه تلاش داشت یه سری محصول از یک شرکتی که داخلش کار میکرد بدزده. بار بعدی که دستگیر شده بود توی دستگیری قبلی بهش آزادی مشروط داده بودن و اون حکم رو زیر پا گذاشته بود. پس الان یه حکم دیگه به حکماش اضافه شده بود. اما نمیدونم واقعا بر اساس چه قانونی و چه جوری دوباره این آدم رو آزاد میکنن و سال 76 مجدد دستگیر میشه به خاطر کلاهبرداری. سال 81 دوباره دستگیرش میکنن به خاطر اختلاسی که انجام داده بود. سال 86 دوباره دستگیرش میکنن به خاطر اینکه دزدی کرده بود. واقعا اینکه این آدم چجوری هر بار بعد از دستگیری یه مدت بعد آزاد میشد اصلا به کنار. ولی اوایل تحقیقات نیروی پلیس و کاراگاه‌ها و مأمورهای FBI یه مقداری گیج شده بودن که خب اوکی این آدم یک شخص کلاهبرداره، یک شخص شیاده، خیلی خوب، ولی چه ربطی داره به پرونده مفقودی چند تا زن؟ صرفا هر کسی که دزدی میکنه، کلاهبرداری میکنه به این معنا نیست که بخواد جانی هم باشه، مثلا متجاوز باشه، آدمربا باشه یا توی موارد خیلی حادتر قاتل باشه. و نمیشه خیلی به این آدم به خاطر اینکه سابقه قضایی بدی داشته انقدر مشکوک بشن. اما یه چیزی به مأمورهای FBI میگفتش که این آدم یه سری چیزای مشکوک داره. میدونید از این حس‌هایی که هیچ دلیل منطقی براش نداشتن اما میدونستن که جان رابینسون رو بیشتر باید بررسی کنن. حس‌هایی که هیچ دلیل و مدرکی بر علیه اون آدم وجود نداره اما اون شخص کاراگاه بر اساس تجربه کاریش میدونه که این آدم یه جاش میلنگه. برای همین میگن خیلی خوب بیایید این آدم رو تحت نظر قرار بدیم، بالاخره یه چیزی ازش پیدا میکنیم. نمیخواستن برن مستقیم از خودش سوال بپرسن، با خودش سوال و جواب کنن، یهو برن بهش بگن که خب مثلا بیشتر از خودت بگو، چرا باید اسم تو توی چند تا از کیس های مفقودی یکسان باشه؟ چون اگر همین آدم توی چیزی، توی جنایتی دخیل باشه خیلی راحت میتونه بگه که نه، پلیس باید بره مدارک بیشتری رو پیدا کنه و در حالی که این آدم فرصتش رو داره میتونه خیلی راحت فرار کنه و تمام زحمت‌های پلیس میره هوا. جان رو تحت نظر قرار میدن. در کنار این بررسی یواشکی جان تصمیم میگیرن بک‌گراند و گذشته سوزت رو هم بیشتر تحقیق کنن، بیشتر در بیارن. حالا چرا سوزت و نه اون چند تا دختر مفقودی که موضوعشون مال چندین سال پیش بود؟ دقیقاً به خاطر همین موضوع سال. چون پرونده سوزت جدیدتر بود. اگر هم سوزت ربطی داشت مفقودیش به جان، چون پروندهش جدیدتره قطعا شواهد و مدارک بیشتر و قابل دسترس تری وجود داره. پس شروع میکنن تحقیقات راجع به سوزت با امید اینکه شاید بتونن به جایی، به یک نتیجه‌ای برسن. میگن ما شاید یه چیزی راجع به این آدم و راجع به پروندهش جا انداخته باشیم. اتفاقاً واقعا هم یه چیزی رو جا انداخته بودن. میرن داخل محلی که سوزت زندگی میکرد، حکم بازرسی گرفته بودن و کامپیوتر شخصیشو برمیدارن. میگردن یه سری از فعالیت‌های آنلاینی که داشت و چک میکنن و میبینن که سوزت خیلی به BDSM علاقه داشته. من توی پرونده های قبلی چندین و چند بار BDSM رو توضیح دادم. خیلی خیلی خلاصه برای دوستانی که جدید هستن یا با این اصطلاح آشنا نیستن یک توضیحی بدم. BDSM به فتیش ها، گرایش ها و سکس هایی که یک مقدار میتونه فراتر از عرف جامعه باشه گفته میشه. مثل اینکه افراد توش ممکنه خشونت به خرج بدن اما با رضایت هر دو طرف. ممکنه فتیش پا داشته باشن، ممکنه فتیش های مختلف داشته باشن و توی سکساشون بیارن. خیلی گسترده است، دنیای بزرگی داره، ولی در همین حد گفتم که فقط اطلاعات کلی داشته باشید. یه چیز دیگر رو هم من بگم، ممکنه که BDSM علاقه خیلی از مخاطبین نباشه اما توی جامعه خیلی از افراد هستن که گرایش‌های متفاوتی دارن و دوست دارن که داخل BDSM باشن و BDSM بخشی از روابطشونه.
حالا روابط جنسیشون، روابط عاطفیشون، روابط روزمرهشون. و به خاطر اینکه یک چیز جدیدیه، یعنی چند ساله که آدم‌ها راجع بهش راحت‌تر صحبت میکنن، چند ساله که به صورت قانونی سایت‌های BDSM داره درست میشه و مردم میتونن قانونی داخلش فعالیت کنن، خب به مرور تازه داره جامعهش بزرگ و بزرگتر میشه و بیشتر شناخته میشه. اما ما داریم راجع به سال 2000 صحبت میکنیم. سالی که هنوز خیلی جامعه BDSM شناخته شده نیست. مردم جرئت ندارن راجع بهش صحبت کنن. وبسایت‌های قانونی که آدم‌ها بتونن به صورت سالم و قانونی در رابطه با BDSM فعالیت داشته باشن یا حتی پارتنرهای BDSM خودشون رو پیدا کنن هنوز درست نشده. و آدم‌هایی که گرایش‌های متفاوت دارن حالتی هن که مدام باید خودشون رو سانسور کنن، مدام این گرایش‌ها رو قایم کنن که مبادا اگر من با یه شخصی آشنا میشم و بهش راجع به گرایش‌های متفاوتم بگم، طرف منو طرد نکنه، طرف به من برچسب نزنه. این راجع به سوزت هم بود. آدم‌ها توی اون سالها بیشتر به سایت‌های نامعتبر برای پیدا کردن پارتنر SM رو می آوردن، از جمله سوزت. پلیس میفهمه سوزت توی یک وبسایت مربوط به BDSM عضوه که این وبسایت اصلا خیلی هم معتبر نبود. یعنی در واقع پلیس یه چیزی رو راجع به سوزت کشف میکنه، اونم این که کلاً زندگی آنلاین سوزت کاملاً متفاوت بود با اون چیزی که اطرافیان و مادرش ازش شناخت داشتن. سوزت گرایش‌ها و علایقی داشت که هیچ کس ازشون اطلاع نداشت. این گرایش‌ها و علایق هم چیز عجیب و خاصی نبود، همون مربوط به حوزه BDSM میشد. توی وبسایت‌های خیلی زیادی سوزت پروفایل درست کرده بود، وبسایت‌هایی که همه مربوط به BDSM بودن، خیلی فعال بود، خیلی اکتیو بود، با آدم‌های زیادی چت کرده بود، توی گروه‌های مختلف توی این وبسایت‌ها عضو شده بود. حتی می‌بینن یه دوره‌ای خیلی دنبال این بود که بتونه یک پارتنری پیدا کنه برای این BDSM. گرایش سوزت رو هم من اگر بخوام بهتون بگم سابمیسیو بود، یعنی دوست داشت که یک مستری توی زندگیش پیدا کنه، یعنی گرایش داشت که اطاعت کننده و فرمانبر باشه و به اصطلاح یک اربابی توی زندگیش باشه تا بهش فرمان بده. بیشتر که سرچ میکنن میفهمن اتفاقا توی یه دونه از همین وبسایت‌های آنلاین سوزت یک اربابی هم یا یک مستری به اصطلاح پیدا کرده و اینا خیلی با هم صمیمی شده بودن، یک عالمه با هم چت میکنن و اصلی ترین دلیلی که سوزت میخواسته شهر رو ترک کنه، مادرش رو ترک کنه و بره مستقل باشه، همین پیدا کردن مستره بوده. این مستر بهش گفته بوده که بیا اینجا با هم زندگی کنیم، رابطه BDSMمون رو راحت تر جلو ببریم. ولی حالا اسم این مستر چیه؟ طبیعتاً همتون میتونید حدس بزنید دیگه. اسم این آقا جان رابینسون بود. همون آقای محترم از نظر همسایه ها، همسر مهربون و پدر 4 فرزند. اما خب بازم تا اینجا نیروی پلیس و کاراگاهان نمیتونستن به خاطر این موضوع جان رابینسون رو دستگیر کنن. به خاطر اینکه BDSM چیز غیر قانونی نیست توی خیلی از کشورها و به خاطر اینکه 2 نفر آدم بزرگسال خواستن رابطه BDSM با هم دیگه داشته باشن، نمیشه که رفت یه نفر رو دستگیر کرد. حالا اینکه سوزت دلش نمیخواسته به مادرش بگه یا جان دوست نداشته به زنش یا به اطرافیانش بگه، چیز شخصی خودشون بوده، میخواستن پنهانکاری کنن، قایم کنن، اما کار غیر قانونی انجام ندادن. ولی خب به این معنا هم نبود که بخوان جان رابینسون رو بیخیال شن. هنوز کاراگاه‌ها اون حسی که یه چیز راجع به این آدم غلطه توشون وجود داشت و گفتیم که از طرفی هم جان رابینسون رو تحت نظر داشتن دیگه که ببینن آیا چیزی از این آدم میتونن در بیارن یا نه. بعد از چند روز تحت نظر قرار دادن جان میبینن که اوکی، این آدم یک زندگی دوگانه‌ای داره، کاملا دوگانه، یعنی مثل شرق و غرب، مثل سفید و سیاه. اصلا این دوتا زندگیش هیچ شباهتی به هم نداره. حالا یعنی چی؟ وقتایی که از بیرون میرسید خونه تبدیل میشد به یک
پدر دوست داشتنی، یک همسر مهربون، یک مرد فداکار، یک سره با خانواده‌اش وقت میگذرون. یه سگی داشتن، این سگو شبا میآورد بیرون میگردوند، با همسایه ها چقدر خوشو بش میکرد، کمک های مالی میکرد به بعضی ها، پول بهشون قرض میداد، توی خیریه های محلی شرکت میکرد. و وقتی هر روز صبح از در خونه میزد بیرون، به جای اینکه بره سر یک کاری، سر یک شرکتی جایی، مستقیم میرفت توی محله هایی که تمام سکس ورکرها کار میکنن، میرفت به استریپ کلاب های مختلف، میرفت با سکس ورکرها حتی قرار میذاشت باهاشون، میرفت این ور اون ور غذا میخوردن، میرفتن توی هتل های مختلف و اتاق اجاره میکردن. خب این اتاقها رو برای چی اجاره میکردن؟ برای اینکه سکس کنن با هم دیگه. این دوگانگی خیلی برای پلیس عجیب بود. چرا یک نفر باید اینقدر زندگیش متفاوت باشه روزها و شبهاش؟ اما خب این مدل زندگی کردن هم غیر قانونی نیست. اشتباهه؟ بله. مورد پسند خیلی ها نیست؟ بله. اما این آدم کار غیر قانونی انجام نداده. اون استریپ کلاب هایی که میرفت همه جاهای قانونی بودن. سکس ورکر هایی که میدید مشکلی نداشته، دوست داره بره یک شخصی رو ببینه، سکس ورکر بودنش به کنار، دوست داره اون آدم رو ملاقات کنه. 2 تا آدم بالغ دوست دارن با هم برن توی یک هتلی سکس کنن. درسته این آدم زندگی دوگانه‌ای داره، اما زندگی دوگانه داشتن جرم نیست تا زمانی که به کسی آسیبی نرسه. آسیب فیزیکی منظورمه. اما به این معنا هم نیست که نشونه خوبی باشه دیگه. نشونه هاییه که شاخک کاراگاه ها رو تکون میده. بهشون میگه شاید این آدمی که این همه سال به همسرش این همه دروغ گفته و برای خودش 2 تا زندگی مختلف و دوگانه درست کرده و چندین و چند بار هم به خاطر کلاهبرداری و دزدی و مسائل مالی دستگیر شده، هر بارم اومده بیرون دوباره همون الگو رو ادامه داده، چیزهای دیگه‌ای هم برای مخفی کردن داشته باشه. چیزهایی که چون خیلی دارکترن بیشتر قایمشون کرده. پس این تعقیب کردن جان رو میکنن 24 ساعته. قبلا چطوری بود؟ در طول روز چندین ساعت این آدم رو تعقیب میکردن، اما الان نیروهای گشتی گذاشته بودن که 24 ساعته هر جا جان میره تعقیبش کنن. این نیروها مدام شیفتشون رو با هم عوض میکردن، اما همیشه پلیس وجود داشت که در حال تعقیب جان باشه. میفهمن که یکی از بارا رفته به یک هتلی و توی اون هتل همزمان با چند تا زن مختلف توی ساعتهای مختلف قرار گذاشته. ساعت 5 قرارش با آخرین زن تموم میشه و میره سمت خونه. دوباره اون نقش همسر مهربون و پدر فداکارش شروع میشه. اما خب FBI دلش میخواست بدونه توی زندگی شخصی این آدم چه اتفاقایی داره میفته. چیزایی که شاید توی سرچ های آنلاینش مشخص شه. چیزایی که شاید پای تلفن بیان کنه. و این کار رو هم میکنن. شروع میکنن تحقیق کردن راجع به سرچ های آنلاینش. برای تماساش شنود میذارن. از طریق IP ادرسش سرچ هاش رو بررسی میکنن. و ما هم بریم ببینیم وقتی که فعالیت های آنلاینش رو داشتن چک میکردن چه چیزایی کشف میکنن. اولین چیزی که پیدا میکنن این بود که جان توی چندین و چند وبسایت BDSM فعال بود. خیلی هم فعال بود. یعنی بیشتر وقتایی که خونه بود همش داشت توی این وبسایت ها میچرخید. اینجوری هم بودش که توی خونه وقتی پای کامپیوتر شخصی بود همسرش از همه جا بیخبر فکر میکرد آخه همسر من داره کار میکنه، شوهر من چقدر زحمت کشه، 7-8 ساعت تو خونه نشسته، از بیرون کار میکنه میاد تو خونه، از خونه هم میشینه پای کامپیوتر کار میکنه. ولی در واقع جان اینطوری بود که داشت سایت های BDSM رو میگشت و یک عالمه پروفایل درست کرده بود. تمام این پروفایل ها با اسم مستر بود، به معنای ارباب، و مدام میرفت به اشخاصی که گرایش سابمیسیو دارن پیام میداد، به خانم هایی که این گرایش رو دارن دعوتشون میکرد به این که با من وارد رابطه SM شو، من به تو یک عالمه پول میدم، من به تو آپشن های خیلی زیادی میدم، فقط تو باید مطیع من باشی. و خیلی از این خانم ها هم حالتی بودن که خب اگه میخوای پول بدی آنلاین بده دیگه، حالا چرا حتما با حضوری همو ببینیم. و ارتباطشون خیلی به جایی نمیرسید، یعنی زرنگ بودن بیشترشون. الان پلیس کامل سرچ های جان رابینسون رو میدونست در رابطه با چه چیزهاییه.
پیش خودشون میگن نکنه این آدم توی این قرارهایی که تو موتل‌های مختلف با زنها میذاره قرارهای درستی نباشه، نکنه آسیبی به این زنها وارد کنه، نکنه توی یکی از این قرارها این آدم تصمیم گرفته باشه که قتلی انجام بده و یا این آدم اصلا تو کار قاچاق آدم باشه، مثلا بره تو هتل اینا رو ملاقات کنه و بعداً این اسامیشون رو رد کنه به یه سری قاچاقچی و پروسه قاچاق آدم که خیلی از ماها میدونیم. برای همین به تعقیب جان ادامه میدن. یکی از بارایی که توی یک موتلی اتاق گرفته بود، پلیس هم میره اتاق کناری همون اتاق میگیره. چقدر اتاق تو اتاق شد، ببخشید. به امید این که بتونن چیزی بشنون، مثلا از دیوار کناری شاید صدایی بیاد. جان میره این خانم رو توی اون اتاق ملاقات میکنه. پلیس هم اینجوری بود که گوششو بذاره بشنوه. یاد هری پاتر افتادم، یه گوش بزرگی داشت، گوشه میرفت گوش میداد. من یادم این قسمت پرونده یاد اون بخش هری پاتر افتادم. پلیس گوش میکنه، میبینه که یه ذره دارن با هم صحبت میکنن. صدای صحبتشون خیلی واضح نبود ولی یک تون صدای نرمالی داشت. بعد یه ذره سکوت میشه. بعد از چند دقیقه سکوت صدای اسلپ میاد، چک زدن. حالا معلوم نبود این چک داره به صورت کسی میخوره، داره به اعضای بدن کسی میخوره، چون یک بخشی از BDSM، یکی از کینگ هایی که دارن آدم ها اینه که دوست دارن مثلا خیلی آروم کتک بخورن، اسلپ بخورن، چک بخورن. ولی میگم نه چک در حدی که طرف خون از دماغش بیاد یا جایش خون بیفته، یه سری اکت های نمایشی. ولی پلیس صدای دیگه ای نمیشنید که مثلا ببینه اون خانوم داره فریاد میزنه، داره جیغ میزنه، داره درخواست کمک میکنه، داره به جان میگه که نکن، استاپ کن، یا یه حالت رد فلگ باشه. و خب نمیتونستن هم برن یه وارد اتاق طرف شن دیگه وقتی چیز مشکوکی نشنیدن. اگه این کارو میکردن جان بعدا میتونست ازشون شکایت کنه و از همه مهمتر جان میفهمید الان تحت نظر پلیسه. این چند ساعت گذشت میگذره، احتمالاً با هم سکس کرده بودن توی اون اتاق. پلیس هم همینجوری وایساده بود گوش میکرد و هیچ چیز مشکوکی پیدا نمیکنن. یه مدت از این تعقیبا میگذره و نیروی پلیس میبینه که ما چیزهای عجیب تو زندگی این آدم زیاد دیدیم بعد از چند ماهی که مد نظر داریمش، ولی چیز خلافکارانه یا مجرمانه ای ازش پیدا نکردیم. این یه آدم فریکیه، یه آدم دروغگویه، یه آدم خیانتکاریه که یه زندگی دوگانه‌ای داره، یه سری فتیش هایی داره، دوست هرزه است، خوشش میاد با زنهای دیگه بگرده و همسر و بچه‌هاش هم از این موضوع خبر ندارن. اما اینا هیچ کدوم چیزایی نیست که بتونن بابتش یک نفر رو دستگیر کنن و به کیس‌های مفقودی ربطش بدن. پس در نهایت به این نتیجه میرسن که ما احتمالاً اشتباه کردیم، احتمالاً حسمون حس اشتباهی بود و دیگه بیخیال تعقیب کردن جان میشن. تا اینکه بعد از چند وقت یک اتفاقی میفته. یه خانومی میاد اداره پلیس، میگه که من یه آقایی رو آنلاین ملاقات کردم به اسم جیمز ترنر. میگه این آقا به من پیشنهاد یه شغل داد، به من گفت که بیا همو توی یک هتلی ملاقات کنیم و بیشتر راجع به این شغل با هم صحبت کنیم. رفتم توی اون هتل تا آقا رو ملاقات کنم. وسط صحبتامون با هم بحثمون شد. توی این بحث یهو این آقا بلند شد، یه چک خیلی محکم زد تو صورت من. خب خیلی عجیبه تو با یه نفر راجع به یه کاری بحثت شده، مثلا میخوای نیرو استخدام کنی، به هر دلیلی اون نیرو به نظرت خوب نیومده، اصلا نباید با هم بحثتون بشه. حالا میگیم اوکی بحثتون شد، چرا باید بلنشی بخوابونی تو صورت طرف؟ برای این خانم هم این موضوع خیلی عجیب بود. تا به حال همچین اینترویوی انجام نداده بود. با عصبانیت از در اتاق اون هتل خارج میشه، میره پیش پذیرش هتل، بهشون میگه روم نامبر فلان به اسم کیه، این آقا به من آزار رسونده، من رو کتک زده، من میخوام ازش شکایت کنم، باید اسم و مشخصاتش رو در اختیار من قرار بدید. پذیرش اسم این آقا رو میگه و اونجا این خانم میبینه که این که اسمشو من دروغ گفته بود، اتاقو با اسم جان رابینسون بوک کرده. این اسم رو پلیس میده و پلیس وقتی اسم جان رابینسون رو میشنوه حالتی بود که جان رابینسون مطمئنی این اسمش بود. به هر حال این خانم گزارش شکایت پر میکنه، فایل شکایت پر میکنه
بر علیه جان به خاطر خشونت فیزیکی، آزار فیزیکی که نشون داده بود از خودش. ببینید بر اساس رکوردهایی که پلیس روی جان انجام داده، جان بین 15 تا 20 تا اسم مستعار داشته. اسمهای زیادی که ما توی این پرونده هم به چند تاش اشاره کردیم. من حالا دیگه دونه دونه این 15 20 تا اسمو بهتون نگفتم همشو، چون همشون یک شخصیت بودن. بعضیاشو گفتم، نمیخواستم گیج شید. ولی ببینید فقط چقدر اسم مستعار برای خودش درست کرده بود. در حالی که توی چند روز آینده پلیس در حال پر کردن این فایل شکایت بود، میخواست کارهای قانونیش رو انجام بده تا از طریق این خانوم بتونن برن سراغ جان، یه خانوم دیگه ای میاد اداره پلیس و دقیقاً همون شکایت رو میکنه. شکایت این خانوم یه تفاوت خیلی کوچیکی داشت با شکایت قبلی، اونم این که این آقای جان رابینسون سوای این آسیب فیزیکی که به این خانوم رسونده بود، ازش دزدی هم کرده بود. این خانوم فایل پر میکنه با اسم اعمال خشونت‌آمیز و دزدی. خب الان دیگه 2 تا شکایت بر علیه جان رابینسون وجود داشت و پلیس میتونه خیلی راحت اقدام کنه. ما رسیدیم به 2 جون سال 2000. پلیس میره خونه جان و دستگیرش میکنن. رفتار جان خیلی آروم بود. خیلی دوستانه رفتار میکرد، خیلی محترمانه با پلیس ها حرف میزد. حتی موقعی که میخواستن دستگیرش کنن خیلی مؤدبانه همکاری میکنه با پلیس ها. خب اولش که میرن خونش بهش میگن که تو 2 تا شاکی داری و برای همین ما داریم دستگیرت میکنیم. 2 نفر از تو شکایت کردن. اما بقیه مسائل رو بهش نمیگن که اسم تو توی یه سری از کیس‌های مفقودی هم وجود داره. میبرنش پلیس استیشن. جانم همونطوری که گفتم خیلی خوش رفتار، بله خواهش میکنم اشکال نداره، شاید سوء تفاهم شده، نه بابا من وکیل نمیخوام، من کمال همکاری رو میخوام باهاتون انجام بدم. میرسن به پلیس استیشن، کاراگاهایی که باید ازش بازجویی میکردن میان، پرونده رو جلوش باز میکنن، بهش میگن آره تو 2 تا شاکی داشتی. جان میگه که بله لطفاً راجبش بیشتر بهم بگین. میگن و به علاوه این که اسم تو توی یک سری از پرونده های مفقودی یکسانه مدام داره آورده میشه، پرونده هایی که مربوط به خیلی سال پیشن. این حرف رو که جان میشنوه حالتی بودش که یهو یخ میزنه. جانی که تا اون لحظه داشت بله شما هرچی میگید درسته، من یک آدم بسیار خوبیم که میخوام با پلیس بیشترین همکاری رو بکنم، تبدیل میشه به یه آدمی که یخ کرده، رنگ از روش پریده و اصلا نمیتونه آب دهنش رو قورت بده. ما گفتیم پرونده جان دست FBI بود دیگه. FBI در حالی که جان دستگیره و اطلاعات زیادی هم به پلیس نمیده، حکم بازرسی خونه و دیوایس های مختلف جان رو میگیره. شروع میکنن بیشتر کامپیوتر شخصیش رو گشتن. توی کامپیوترش یک عالمه فایل پیدا میکنن که یه سریاشون خیلی قدیمی بودن. این فایل ها اکثرشون شامل محتوای خشن BDSM و یا پورنوگرافی بود. همینطوری که داشتن بقیه بخش های خونش رو میگشتن، متوجه میشن که جان 2 تا انبار داره. یه انباری که داره همون انباریه که توی خانوادگیشه، انبار خانوادگیشونه در واقع. و وقتی که اون انبار رو میرن میگردن هیچ چیز خیلی عجیب و خاصی توش پیدا نمیکنن، لوازم خانواده و خودش داخلش بود. پس میرن به اون یکی انبارش. این انباره کجا بود؟ یه انباری بود توی مزرعه تقریبا دور افتاده. این مزرعه متعلق به خانواده‌اش بود و به جان ارث رسیده بود. میرن سراغ اون انبار دوم و اولین چیزی که توی اون انبار پیدا میکنن یک عالمه آیدی کارت و چیزهایی مثل شناسنامه بود. یه عالمه گواهینامه رانندگی پیدا میکنن و تمام این اسامی که پیدا کرده بودن متعلق به زنانی بود که اعلام مفقودیشون رو یه روزی یکی به پلیس داده بود. یه مقدار اون طرفتر 2 تا بشکه بسیار بزرگ پیدا میکنن. تلاش میکنن که این بشکه ها رو تکون بدن، ولی بشکه ها خیلی سنگین بودن. وقتی که یکیشو میان یکم تکون بدن میبینن یه مایعی از درش میزنه بیرون و میریزه زمین. خب این یعنی این بشکه انقدر لب به لب پره مایعیه که اینجوری لیکیج داده ریخته زمین دیگه. فکر میکنید این مایعی که ریخته زمین چی بود؟ یه چیزی بود شکل خون. پلیس در بشکه رو باز میکنه و میبینه یک جسد داخلشه. وقتی جسد رو میبرن برای آزمایش و بررسی میفهمن جسد متاسفانه متعلق به سوزته
و حالا بریم ببینیم توی گالون دوم چی بود. همونطوری که میشه حدس زد توی گالون دوم هم یک جسد وجود داشت، جسد یک زن. بشکه اول رو وقتی باز کرده بودن صورت سوزت کاملا مشخص بود، یعنی خیلی هم نیازی نبود ببرنش برای تحقیقات که خب حالا این کارو کردن. اما از همون ابتدا وقتی صورت رو دیدن فهمیدن این جسد متعلق به سوزته. اما قربانی دوم چهرش برای نیروی پلیس آشنا نبود. نمیدونستن که قربانی کیه، چه هویتی داره و اونجا پلیس یهو به این فکر میفته که این آدم تا الان چند تا زن رو به قتل رسونده که ما اصلا روحمون هم خبر نداشته و از هویتشون اطلاع نداریم. پس شروع میکنن کل مزرعه و انبار رو گشتن. در کمال تعجب پلیس جسدهای بیشتری توی بشکه‌های دیگه پیدا میکنه. پلیس 3 تا بشکه دیگه پیدا کرده، 3 تا جسد توی هر کدوم از این بشکه هاست و خیلی هم بوی بدی اونجا می اومد. اما چون منطقه یک منطقه واقعا دور افتاده بود، اصلا هیچ همسایگی وجود نداشت اون اطراف، این بو هم کسی متوجهشون نشده بود، کسی رو اذیت نکرده بود توی این همه سال. من وقتی داشتم پرونده جان رابینسون رو بررسی می کردم یه فکری اومد تو سرم، حالا میخوام با شما هم در میون بذارم. داشتم با خودم فکر میکردم چند نفر در حال حاضر توی این دنیا چنین انبارهایی دارن که دور افتاده است و توش جسد قایم کردن و هیچ کس هم روحش خبر نداره. انبارهایی که شاید هیچ وقت کسی نره توی اون منطقه بجز خود شخص قاتل و اونجا رو چک کنه. مثل همین مزرعه جان رابینسون، اگر که بهش مشکوک نمی شدن و پلیس دنبالش نمی افتاد یا FBI پروندهش رو باز نمی کرد، انقدر خوب تحقیق نمی کردن، اصلا کسی نمی رفت توی اون مزرعه، کسی کاری نداشت توی اون مزرعه. خود جان بود که فقط اونجا رفت و آمد می کرد. یه وقتا توی پرونده های جنایی آدم سوالایی براش پیش میاد که خیلی فکرش رو درگیر میکنه. anyway برگردیم به کیس. نکته‌ای که خیلی گیج کننده بود برای محققین و نیروی پلیس این بود که به جز یکی از مقتولین که شناساییش کرده بودن یعنی سوزت، هیچ کدوم دیگه از این مقتولین رو نمیشناختن. تا به حال قیافشون رو ندیده بودن و هیچ آیدیایی نداشتن اگر این همه جسد پیدا کردن از افرادی که نمیشناسنشون، پس بقیه کیس های مفقودی که اسم جان رابینسون توشون آورده شده کجان و چه بلایی سرشون اومده. بعد از گذشتن چند روز میتونن هویت یکی از مقتولین رو پیدا کنن. جسد متعلق به یک دختر 21 ساله بود به نام ایزابلا لویکا. ایزابلا از مهاجرهای لهستانی بود که اومده بود توی آمریکا. ایزابلا در واقع سال 1999 تصمیم داشته تا با جان ازدواج کنه. توی انبار جان یه قراردادی که بین برده ها و ارباب هاست رو پیدا میکنن که مشخصات جان و ایزابلا توی این قرارداد نوشته شده بود. توی این قرارداد ذکر شده بودش که من جان رابینسون اجازه اینو دارم که همه چیز ایزابلا رو کنترل کنم. یعنی خیلی خلاصه بخوام این قرارداد رو بهتون بگم، اینجوری ذکر شده بود که حتی اختیار و کنترل جون ایزابلا هم دست منه. ایزابلا هم دقیقا مثل کیس های قبلی که با هم بررسی کردیم یک روز مفقود میشه، گم میشه و هیچ خبری ازش پیدا نمیشه. بعد از چند وقت نامه‌های مشکوک از سمت ایزابلا به خانواده‌اش شروع میشه، اما هرگز گزارش مفقودی ایزابلا برای پلیس ثبت نشده بود. چرا؟ پرونده ایزابلا یک تفاوتی داشت، اون هم این که خانواده‌اش باور کرده بودن که این نامه‌ها واقعا از سمت ایزابلاست. واقعا فکر کرده بودن دخترشون با یک مردی آشنا شده و داره سر تا سر دنیا رو شاد و خوش و خرم میگرده، در حالی که دخترشون توی یک بشکه جسدش در حال تجزیه شدن بود. خیلی برای من عجیب بود که خانواده ایزابلا چجوری انقدر راحت این حرف رو باور کردن. یا خانواده‌اش واقعا خانواده خیلی بیخیالی بودن یا اصلا با ایزابلا اونقدر صمیمی نبودن و شناخت خیلی زیادی از ایزابلا نداشتن. ببینید مادر شوهر یکی از قربانی ها فهمید که رفتارش رفتار نرمال نیست، فهمیدش که این نامه از سمت عروسش نیست، مادر شوهرش بود. فهمیدین رو؟ چجوری شما خانواده یک نفرید و اصلا نفهمیدید که دخترتون گم شده، نامه ها از سمت اون نیست؟ بعد سال 1999 نزدیک 2000 دیگه، چقدر مگه یک
ایمیل زدن سخته، چقدر مگه نامه نوشتن یا تماس با خانواده سخته. تو هر چقدر هم داری کل دنیا رو میگردی، اصلا تو میخوای کره ماه بگردی، چقدر مگه سخت خانوادت رو ماهی یه بار یه آپدیت بکنی، یه خبری از خودت بدی. خیلی خانواده ایزابلا واقعا کم کاری کردن، برای من عجیب بود. دلیل مرگ ایزابلا و سوزت هر دو یکسان بود. دلیل مرگ اصابت جسمی سخت به سرشون بود. دقیقا نمیتونستن تشخیص بدن که چه شیئی بوده که باهاش به سر این دوتا زن ضربه خورده، اما حدس میزنن احتمالاً یک چکش کوچیک بوده. اما 3 قربانی دیگه که پیدا کردن، هویتشون اون هویت هایی که نیروی پلیس انتظار داشت نبود. یعنی هیچ کدوم از این جسدها متعلق به لیسا، پاولا و یا کاترین نبودن. به هر حال بعد از کلی آزمایش کردن میتونن که هویت این اجساد رو مشخص کنن. ما هم بریم این اجساد رو با هم بررسی کنیم. یکی از جسدها متعلق به یک خانم 49 ساله‌ای بود به نام بیورلی بانر. جسد بعدی متعلق به یک خانم 45 ساله به نام شیلا و دختر 15 سالش به نام دیوی بود. هیچ کدوم از این 3 قربانی هم قبلا براشون گزارش مفقودی پر نشده بود. بریم ابتدا تا با بیورلی بیشتر آشنا شیم. بیورلی توی زندان کار میکرد، بخش اداری یک زندان. و اتفاقا توی یکی از همون بارهایی که جان رفته بود زندان و میاد بیرون، این 2 نفر با هم آشنا میشن، ارتباطشون عمیق‌تر میشه. این ارتباط عمیق تبدیل میشه به ارتباط عاطفی شدید و قرار گذاشتن‌های متفاوت. ببینید اینجا جان متأهله، بیورلی هم متأهله و اینا بدون اینکه همسرانشون بدونن دارن رابطه مخفیانه با هم برقرار میکنن. من توی یک منبعی خوندم که همسر بیورلی دکتر بود. بیورلی بعد از یه مدت انقدر این ارتباطش با جان عالی پیش میره که تصمیم میگیره از همسرش جدا شه. زندگی خیلی خوبی رو هم با همسرش نداشت، این رو هم بگم. ارتباطش با جان دیگه یه دلیل محکمی میشه که از همسرش جدا شه. طلاق میده همسرش رو. در جریان این طلاق ماهیانه $1000 قرار میشه که از همسرش دریافت کنه. جان هم بهش اینطوری گفته بودش که ببین تو از همسرت جدا شو، بیا ما با هم یک زندگی خیلی عالی رو میگذرونیم. منو اینجوری نگاه نکن، الان از زندان اومدم بیرون، من بیزنسمن موفقیم، من خیلی پول دارم، پولام هولد شده یه جا، من دوباره خودم رو از نظر مالی میکشم بالا و کلی فانتزی هایی که باید شما برای یه نفر بچینید تا به دام بندازید دیگه برای بیورلی چیده بود. بیورلی از همسرش جدا میشه، این چک $1000 رو ماهیانه قرار میشه دریافت کنه، ولی یک روز دیگه از بیورلی هم هیچ خبری نمیشه. جان بیورلی رو به قتل میرسونه، جسدش رو توی اون مزرعه توی یک بشکه پنهان میکنه و نکته ناراحت کننده اینه که هر ماه این چک $1000 بیورلی رو پاس میکرده و خانواده بیورلی هم هرگز مفقودیش رو اعلام نمی کنن، به خاطر اینکه میدیدن تا چندین و چند وقت این چک $1000 داره از سمت بیورلی پاس میشه. جان امضای بیورلی رو جعل میکرده، میرفته این چک رو پاس میکرده برای خودش. ببینید خانواده بیورلی متوجه شده بودن که یه چیزی این وسط درست نیست. خب بجز اینکه چکای بیورلی داشت نقد میشد هیچ خبر دیگه ای از بیورلی نداشتن. اما بعد از یه مدت خانواده‌اش شروع میکنن از بیورلی نامه دریافت کردن. نامه‌ای که توش نوشته بود همه چیز برای من عالیه، شرایط زندگیم خیلی خوبه، خوشحالم که از همسر سابقم جدا شدم و زندگی جدید و خوبی رو برای خودم شروع کردم. در انتهای این نامه ها هم امضای خودش بود. خانواده‌اش مشکوک شده بودن اما میبینن که چکاش داره هر ماه نقد میشه. خب در انتها هم به این باور میرسن که اوکی بیورلی حالش خوبه، درست رفتاراش عجیب شده ولی به هر حال زنده است، حالش خوبه که داره هر ماه چکاشو نقد میکنه دیگه. حالا بریم سراغ شیلا و دخترش. شیلا هم خیلی علاقه‌مند بود به BDSM، یک دختری داشت و از همسرش جدا شده بود، سینگل مام بود. به خاطر این علاقش به BDSM توی وبسایت‌های مختلف که مربوط به BDSM زیاد میچرخید، دنبال یک اربابی میگشت، دنبال مستر میگشت و در انتها با جان توی اون وبسایت‌ها آشنا میشه. ارتباطشون با هم صمیمیتر میشه، در حدی که جان بهش میگه کلا لوازمتو جمع کن بیا پیش من زندگی کن. ولی شیلا میگه که من نمیتونم، من دختر دارم و دخترم
معلولیت جسمی داره. و خیلی پرونده شیلا برای من ناراحت کننده بود. جان بهش میگه که اشکال نداره، معلولیت جسمی داشته باشه، مشکلی نداره، قدمش رو سر من، پاشین با هم دوتایی بیاین تو خونه من زندگی کنین. من یک آدم پول دارم، من همه چی براتون فراهم میکنم، برای دخترت پرستار میگیرم و تو میتونی راحت واسه خودت تو خونه من زندگی کنی، اصلا نیازی نیست کار کنی، اصلا نیازی نیست نگران دخترت باشی. شیلا خیلی خوشحال بود که چنین مرد خوبی رو توی زندگیش پیدا کرده و قبول میکنه پیشنهاد جان رو. آماده میشن میرن تا با جان زندگی کنن. اما بعد از این جابجایی، همونطوری که میشه حدس زد، این دو نفر ناپدید میشن، مفقود میشن و هیچ اثری دیگه ازشون نمیمونه. دلیل مفقودیشون هم این بود که جان هر دو رو به قتل رسونده بود. جان یه کار واقعا حال به همزن هم انجام داده بود. حال به همزن مؤدبانه ترین کلمه‌ایه که من براش پیدا میکنم. نمیدونم واقعا چی میشه به این کار گفت. دختر شیلا به خاطر معلولیت جسمی که داشت ماهیانه یک چکی دریافت میکرد. در واقع خود شیلا این چک رو دریافت میکرد به خاطر معلولیت دخترش از سمت دولت. مبالغی که گاهی اوقات به افرادی که معلولیت جسمی دارن داده میشه. این مبلغش خیلی ناچیز بود، مثلا مثل شخص قبلی که $1000 در ماه چک داشت نبود، نه، یه مبلغ واقعا ناچیزی بود. ولی وقتی که جان این دختر و مادر رو به قتل میرسونه، یعنی تو به یک دختری با معلولیت جسمی هم رحم نکردی، به قتل رسوندیش، این چک ها رو هم نقد میکرد. این چقدر آدم میتونه چسخور باشه، واقعا کلمه دیگه براش پیدا نمیکنم، باید من این کلمه رو بگم. چقدر تو باید چسخور باشی که چک یک دختری که معلولیت جسمی داره و واقعا مبلغش ناچیزه رو تا 6 سال نقد کنی. و من از دولت تعجب میکنم که چطور این چک 6 سال داشته توسط یک قاتل نقد میشده و شما نفهمیدید. خیلی عجیب بود این بخش پرونده برای من. حالا موضوع این نامه ها چی بوده؟ جان یه سری متن جلوی این زنا میذاشته، یه سری کاغذی که متنهای داخلش با یه سری چیز سیاه پنهان شده بودن. مثلا یه کاغذ سیاهی روشون انداخته بود و قربانیاش نمیتونستن متن رو بخونن، مجبورشون میکرد که زیر این کاغذ رو امضا کنن. به این زنا میگفته چیزی که شما دارید امضا میکنید یک قراردادیه که میخوایم با هم بریم سفر، میخوام یه عالمه پول بهتون بدم، میخوام یک زندگی آنچنانی رو براتون درست کنم. ولی در واقع این متنها همون نامه‌هایی بودن که داشته برای خانواده این قربانی‌ها ارسال میکرده. این زنا هیچ ایده‌ای نداشتن که چه چیزی رو دارن امضا میکنن و فکر میکردن که خب هر چیزی که هست یه چیز خوبه دیگه. یادتونه اولین قربانی به مادر شوهرش زنگ زد و گفتش که یکی یه متنی جلوی من گذاشته و منو مجبور کرده که باید امضاش کنم؟ خیلی ترسیده بود. وقتی که مادر شوهرش ازش میپرسه که این متن چیه، میگه نمیدونم، نوشتاش پوشیده شده بود. دقیقاً این کاری بود که با تمام قربانی ها میکرد. برای همین متن ها و نامه ها همه تایپ شده بود، هیچ کدوم دستخط قربانی ها نبود، امضای خودشون نبود و یه سری از خانواده ها نمیتونستن این نامه ها رو باور کنن. میدونم که الان برای خیلیاتون عجیبه و این سوال پیش میاد و میخواید این کامنت ها رو بذارید که چه جوری این زنها اعتبار کردن و یک متنی که راجبش اطلاعاتی نداشتن رو امضا کردن. اوکی، چند تا مورد. اول از همه این که ما داریم اینجا پرونده های جنایی رو بررسی میکنیم. ما به جرم و جنایت و بعدهای روانشناسیش علاقه داریم. همه آدم ها توی دنیا اینجوری نیستن. همه آدم ها روزانه‌شون رو با گوش دادن یا دیدن پادکست های ترو کرایم نمیگذرن و اصلا خبر ندارن که دنیایی هم وجود داره به اسم دنیای جنایت و دنیای وسیع و بزرگی هم داره. مورد بعدی، ما داریم راجع به سال 2000 و 1980 و 90 و اینا صحبت میکنیم. سالهایی که مردم خیلی ساده تر بودن. تکنولوژی باعث شده که ما اطلاعات و آگاهیمون خیلی بره بالاتر در دنیا. اون سالها مردم ساده بودن، مردم هر چیز رو خیلی راحت باور میکردن، خوشبین بودن. اصلا یکی از دلایلی که قاتل‌های زنجیره‌ای اینقدر راحت میتونستن قدیما فعالیت کنن اینه که
مردم خیلی زود باور بودن، کودکان خیلی زود باور بودن. الان شما به یک بچه 6 7 ساله 4 ساله دروغ بگی سری مچتو میگیره. ولی بچه‌های زمان قدیم چه جوری بودن؟ میدونید این تفاوت نسل با نسل دیگه ما شاهدش هستیم. هی نسل به نسل داریم آگاه‌تر میشیم. و مورد آخر، جان با این آدم‌ها رابطه عمیق عاطفی برقرار کرده بود. اونطوری نبود که یه روز توی یک وبسایتی یکیشون رو ببینه و بهشون بگه که چطوری خوبی، مثلا میای به من زندگی کنی، اون خانم بگه آره، فرداش بره یهو یه متنی. نه، رابطه جان و این آدم‌ها چندین ماه طول کشیده بود. جان وقت گذاشته بود، رابطه رو ساخته بود، ابراز علاقه کرده بود، با یک عالم دروغ اینا رو گول زده بود و رسما با احساساتشون بازی کرده بود دیگه، اعتمادشون رو جلب کرده بود و درست موقع جلب اون اعتماد بهشون گفته بود که خب حالا بیایید، تو مگه من اعتماد نداری؟ من مگه ارباب تو نیستم؟ بیا این متن رو ندونسته امضا کن. وقتی هم که آدم‌ها توی شرایط سخت هستن، شرایط سخت مالی مثلا، و یک عشق رو توی زندگیشون پیدا میکنن، ممکنه دست به خیلی از کارهای احمقانه بزنن، دست به امضا کردن خیلی چیزهایی بزنن که اصلا نمیدونن چی رو دارن امضا میکنن. مخصوصا گفتیم توی زمان قدیم. میدونم که تا اینجای پرونده پر از سورپرایز بود براتون و اتفاقهای عجیب زیاد افتاد. اما هر چیزی رو که شنیدید تا الان بذارید یه طرف، این چیزی که الان میخوام واسهتون تعریف کنم یه ور دیگه برگاتون میریزه. جان توی زندگیش یک بچه‌ای به سرپرستی قبول میکنه و وقتی که این کارو میکنه، همه آدم‌ها، همسرش، بقیه بچه‌هاش، همسایه‌ها، همه حالتی بودن که وای چه مرد محترمی، دیگه تو نهایت شایستگی رو داری، تو انسانیت نشون میدی، چقدر تو محترمی مرد، در کنار اینکه خودت این همه بچه داری رفتی یک بچه دیگه ای رو هم اداپت کردی، دمت گرم. واقعا همه تقدیرش میکردن. ولی فکر میکنید این بچه کی بود؟ دختر اولین قربانیش لیزا، همون دختری که گفتم با مادر شوهرش ارتباط نزدیکی داشت. یادتونه یه نوزاد 4 ماهه داشت وقتی که مفقود میشه؟ خب خبری از این نوزادش نمیشه دیگه. ما هم در طی پرونده هیچ صحبتی راجع به نوزادش نکردیم، چون جان سرپرستی کودک شخصی که به قتل رسونده بود رو به عهده گرفته بود. از هر زاویه‌ای به این موضوع نگاه میکنم نمیتونم هضمش کنم. تصور کنید وقتی اطرافیان لیسا این موضوع رو متوجه شدن چه حالی شدن که قاتلش دخترش رو اداپت کرده و هر روز داره تو صورت شخصی نگاه میکنه این دختر که باعث و بانی به قتل رسوندن مادر خودش بوده. این در حالیه که این دختر تمام مدت فکر میکرد مادر من یه روز منو گذاشته سر راه و رفته. هیچ آیدیایی نداشت که مادرش به قتل رسیده، اونم توسط پدرخواندش. دختر لیسا الان بزرگ شده، نوجوونه و بعد از تمام این اتفاقها این حق رو به داشتش که انتخاب کنه پیش خانواده اصلیش زندگی کنه یا اینکه بره تا با یک خانواده جدید زندگی کنه. و دختر لیسا تصمیم میگیره که با همون خانواده بمونه. چرا؟ به خاطر اینکه خب به هر حال این دختر از زمانی که به یاد داره توی این خانواده بوده، این مادر این پدر رو دیده بوده. اینجوری بوده که درست پدر خوندم، مادرم رو به قتل رسونده، ولی خب این زن مادر منه، اینا خواهر برادرای منن. حکم خانواده واقعی رو داشتن واسش توی این دنیا. نمیدونم چقدر از نظر روانی آسیب دیده وقتی واقعیت رو فهمیده. احساس میکنم توی این پرونده این دختر از همه بیشتر آسیب دیده. مقتولین که خب به قتل رسیدن، خانواده هاشون هم که خیلی وقت از دختراشون بیخبر بودن و خب درسته که خیلی ضربه خوردن بعد از اینکه فهمیدن این همه سال بیخبری در واقع عزیزشون مرده بوده، ولی بالاخره میتونن تا یه حدی با این موضوع کنار بیان. اما دونستن این که پدر خونده شما کسی بوده که باعث اصلا بی سرپرست شدن شما شده، مادرت رو به قتل رسونده، بعد اومده تو رو اداپت کرده، وای این واقعا هضمش سخته. اصلا نکست لول توی پرونده های جنایی. تمام تحقیقات پلیس تموم شده، ما رسیدیم به سال 2002. جان 58 سال است و بریم که دادگاهاش رو با هم بررسی کنیم. جان رابینسون بسیار پررو بود.
بزرگوار توی دادگاهاش ادعای بیگناهی میکنه. با این همه مدرک و شواهدی که وجود داشت، این همه جسد تو خونه تو 5 تا جسد پیدا کردن، بیگناهی. ولی خب هم میگم انقدر مدارک زیاد بود که اصلا این ادعای بیگناهی و اینا علنا پوچ بود. دادگاهاشو براتون خلاصه میکنم و میخوام حکم نهایی رو بهتون بگم. دادگاهاش سال 2003 تموم میشه، 1 حبس ابد و 2 تا اعدام میگیره به خاطر قتل هایی که انجام داده بود. اما در انتها میاد یک معامله‌ای با پلیس میکنه. میگه که من به بقیه قتل ها اعتراف میکنم. من قبول میکنم که گناهکارم. قبول میکنم که تمام این قتل ها رو انجام دادم. تمام جزئیات رو در اختیارتون میذارم. بقیه اجسادی هم که نتونستید پیدا کنید رو بهتون میدم، لوکیشنشون رو، به شرطی که مجازات اعدام رو برای من بردارید. و متاسفانه این درخواستش رو هم قبول میکنن. نکته ناراحت کننده اینه که هرگز بدن لیسا، کاترین و پائولا پیدا نمیشه. نمیدونم چه جوری پس جان با پلیس توافق کرده بود که اگر حکم اعدام منو بردارید من همه چیزو در اختیار شما قرار میدم. چرا به پلیس نگفتی که بدن این 3 تا قربانی رو کجا رها کردی یا چی کار کردی باهاشون؟ بله، بعد از اینکه این توافق از سمت پلیس قبول میشه، جان هیچ همکاری نمیکنه. پلیس هم میگه اطلاعات کامل به ما نمیدی، نمیگی این 3 تا قربانی رو کجا رها کردی یا باهاشون چی کار کردی، پس حکم اعدامت سر جاشه. در حال حاضر جان رابینسون توی زندان منتظر تا روز اعدامش فرا برسه و طبیعتاً خانواده‌اش خیلی آسیب دیدن. همسری که فکر میکرد چه شوهر نامبر وانی دارم، الان فهمیده شوهرش یک قاتل زنجیره‌ایه. از اون طرف هم خیلیا باورشون اینه که جان رابینسون افراد خیلی بیشتری رو کشته، فقط چون تونسته خیلی حرفه‌ای اجساد رو از بین ببره و پلیس هیچ سرنخی نتونسته پیدا کنه، نمیتونن قتل‌های بیشتری رو بهش ربط بدن. جون آدم‌های خیلی بیشتری رو گرفته. چون اگر یادتون باشه گفتیم توی انبارش آیدی کارت‌های زیادی رو پیدا کرده بودن که خیلی از این آیدی کارت‌ها متعلق به زنانی بودن که اعلام مفقودیشون به پلیس داده شده بود. یه سریاشون هم هرگز هیچ اعلام مفقودی براشون نشده بود، چون اصلا پلیس خانواده‌ای نتونسته بود براشون پیدا کنه. یه حالتی بودن که انگار اطرافشون خیلی خانواده‌ای نداشتن، یا سکس ورکر بودن یا مهاجر بودن. اگر که یه اتفاقی براشون بیفته کسی نیستش که اصلا مفقودیشون رو اعلام کنه. ولی خب همونطوری که گفتم خیلی ها باورشونه جان رابینسون افراد بیشتری رو به قتل رسونده. سال 2005 همسرش جان رابینسون رو طلاق میده و در حالی که 40 سال با این آدم زندگی کرده بود فهمیده بود این آدم یک قاتل زنجیره‌ایه، اونم بعد از دستگیریش. خیلی به نظر من تلخه. به نظرم همسر جان هم خیلی آسیب دیده این وسط. پرونده امروز به اتمام رسید، قتل‌های زنجیره‌ای جان رابینسون، و مثل روال همیشگی می‌خوایم با زنده نگه داشتن یاد و خاطره قربانی‌ها پرونده رو به اتمام برسونیم. پائولا، لیسا، کاترین، سوزت، ایزابلا و بیورلی همشون زنان جوونی بودن پر از امید و آرزو. زنانی بودن که یا مهاجرت کرده بودن به آمریکا و یا توی شهرهای اطراف زندگی می‌کردن و امید داشتن که بتونن آینده و زندگی بهتری رو توی این شهر برای خودشون بسازن. زنانی که بعد از ملاقات کردن با جان باور داشتن، امید داشتن، ایمان داشتن که زندگیشون از این رو به اون رو میشه و عشق واقعی رو توی زندگیشون پیدا کردن. در حالی که جان به خیلی از این زنها حتی اسم واقعیش رو هم نگفته بود و با اسم مستعار اومده بود جلو و هیچ کس نمیدونه که اگر این زنان هرگز بر اساس اتفاق با جان آشنا نمی شدن، الان داشتن چه زندگی خوبی رو برای خودشون ادامه میدادن. یاد همشون زنده و گرامی. ممنون که با یک پرونده جنایی دیگه من رو همراهی کردید. اگر فراموش کردید کانال رو سابسکرایب کنید، همین الان از زیر همین ویدیو میتونید دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله کنارش رو روشن کنید تا از آپلود شدن ویدیوها داغ مطلع شید. لایک یادتون باشه، لایک شما خیلی من رو خوشحال میکنه و از همه مهمتر منتظر خوندن کامنت های جذابتون هستم. مراقب خودتون باشید. بدرود.